فرشون رو میتونن ازشون نام ببرن. سناریویی که نه تنها برای 176 خانواده که برای یه ملت به داغی بزرگ تبدیل شد. ناگفته های PS 752. سلام بر شما، شب بخیر. ساعت به وقت ایران 8:30 شب و به وقت ما در بریتانیا 6 عصر است. تا نیم ساعت دیگر گفتگوی اختصاصی خواهیم داشت با شاهزاده رضا پهلوی، یک هفته بعد از آغاز جنگ علیه جمهوری اسلامی. اما تا آن زمان توجه شما را به مهمترین خبرها تا این لحظه جلب می‌کنم. ارتش اسرائیل میگوید با 20 فروند جنگنده به اهدافی در غرب ایران از جمله زیرساخت‌های موشکی حمله کرده. همینطور لحظاتی قبل خبرگزاری حکومت اسلامی ایرنا گزارش کرده که پدافندهای شمال تهران فعال شده. مشخص نیست دقیقاً چه اتفاقی میافتد. باید یادآوری بکنم به دنبال قطع گسترده اینترنت و همینطور ارتباطات تلفنی با ایران امکان راستی آزمایی و دریافت گزارش‌های لحظه به لحظه کمی سخت‌تر شده. در استان مرکزی هم ما گزارش‌هایی داریم که پدافندها فعال شده. همونطور که ما می‌دونیم روز گذشته، در واقع امروز صبح از نیمه شب گذشته بود، ساعت حوالی 2 بامداد به وقت بریتانیا، ساعت حوالی 5 صبح به وقت ایران بود که تأسیسات آب سنگین خنداب و همینطور تأسیسات هسته‌ای حکومت اسلامی در عراق مورد حمله قرار گرفتند. به محض دریافت گزارش‌های دقیق‌تر و بیشتر شما را در جریان اونها قرار خواهیم داد. لحظاتی قبل ارتش اسرائیل به نقل از رئیس رکن اطلاعات ارتش گفته که ما باید آنها را به هر جایی که فرار کنند شکار کنیم. منظور مقامات حکومت اسلامی است. او خطاب به سربازان و فرماندهان ارتش اسرائیل گفته شما موفق می‌شوید ایران را از کشوری دور در دایره سوم به دایره اول تبدیل کنید. این مقام ارشد ارتش اسرائیل گفته ما در همان شب اول ضربه بسیار سنگینی به رده فرماندهانشان زدیم. او گفته چیزی حدود 30 فرمانده در همان ساعات اول حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی کشته شدند. او گفته اسامی منتشر شده مربوط به فرماندهان ارشدتر است، اما ما داریم درباره رؤسای ستاد کل و فرماندهان نیروی هوایی هم صحبت می‌کنیم. این مقام ارشد اسرائیل درباره هدف قرار دادن یک مخفیگاه نیروهای قدس سپاه گفته 2 روز پیش موفق شدیم یکی از مقرهای سریشان را در کوه‌ها هدف قرار بدهیم. برخی از فرماندهان توانستند از آنجا فرار کنند و به مکان دیگری بروند. همه اینها در حالی است که همان روزهای اول گزارش شد اسماعیل قاآنی فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران ممکن است مجروح یا حتی کشته شده باشد. حکومت اسلامی این خبرها را تایید یا حتی تکذیب نکرده. از آن روز هم خبری از اسماعیل قاآنی نیست. این مقام ارشد اسرائیلی رئیس رکن اطلاعات ارتش گفته ساعت بعد از آن اتفاق توانستیم رئیس ستاد کل خاتم الانبیا را که به همان ناحیه در کوهستانی دیگر در تهران گریخته بود هدف قرار دهیم با کار فوق‌العاده نیروهای فرماندهی اطلاعاتی و قرارگاهی ما. این آنچه بود که لحظاتی قبل ارتش اسرائیل به نقل از رئیس رکن اطلاعات ارتش منتشر کرده بود. اما در خبری دیگر وزیر دفاع اسرائیل گفته به دنبال حمله بامداد امروز در جمهوری اسلامی به بیمارستانی در شهر برشبه در جنوب اسرائیل افراد مجروح شدند. به گفته مقامات حکومت اسلامی آنها قصد داشتند به یک مرکز نظامی در جنوب اسرائیل حمله بکنند، اما این حمله در واقع در این بیمارستان در شهر برشبه اتفاق افتاده. یادآوری می‌کنم آنطور که راستی آزمایی رسانه‌های غربی نشان می‌دهد مرکز نظامی که گفته شده توسط جمهوری اسلامی بسیار نزدیک به این بیمارستان که هدف حمله قرار گرفته بوده در حدود 2 کیلومتر با این بیمارستان فاصله دارد. در ادامه خبرها اجازه بدید من به شما بگویم که وزیر دفاع اسرائیل در واکنش به حملات جمهوری اسلامی به بیمارستان و هدف قرار دادن غیر نظامی ها در این بیمارستان گفته خامنه‌ای دیگر از این پس نباید حق حیات داشته باشد. اینها همه در حالی است که بنیامین نتانیاهو گفته در مصاحبه‌ای وقتی از او سوال کردند که آیا قصد تغییر رژیم در ایران را دارد، او گفته به مردم ایران بستگی دارد و ممکن است در نتیجه این عملیات البته
حکومت اسلامی سرنگون شود. در پی تنش‌های اخیر میان جمهوری اسلامی و اسرائیل، رئیس کنست اسرائیل هم گفته ما هرگز غیر نظامیان را هدف قرار نمی‌دهیم و نخواهیم داد. او افزوده مردم ایران دوستان دیرینه ما هستند و امیدواریم این دوستی دوباره برقرار شود. او با اشاره به حمله موشکی جمهوری اسلامی به بیمارستانی در اسرائیل افزوده هدف ما رژیم خبیث آیت الله ها به رهبری خامنه‌ای است. او گفته آنها بهای این حمله وحشیانه را خواهند پرداخت. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم گفته که به این اقدام جمهوری اسلامی واکنش نشان خواهد داد. او درباره اینکه آیا خامنه‌ای هدف حمله قرار خواهد گرفت یا نه گفته هیچ کس مسئولیت نخواهد داشت. او البته گفته سرنگونی جمهوری اسلامی همونطور که خدمتتون گفتم هدف حملات اسرائیل نیست ولی ممکن است نتیجه آن باشد. نخست وزیر نتانیاهو گفته امکانات تولید موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی تهدیدی حیاتی برای ماست و با آن مقابله می‌کنیم. آقای نتانیاهو گفته ما هرگز دوستی بهتر از دونالد ترامپ نداشتیم و از هر تصمیمی که او بگیرد قطعاً قدردانی می‌کنیم. کانال‌های متفاوت آمریکایی گزارش کردن از جمله CBS که جلسه اضطراری برگزار شده، جلسه شورای امنیت ملی آمریکا برگزار شده است و این جلسه به پایان رسیده آنطور که در گزارش‌های مختلف از جمله CBS گفته است. در این جلسه تبعات حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی مورد بحث و بررسی قرار گرفته است. جزئیات بیشتر به محض اینکه به دستمون رسید به شما خواهیم گفت. خبر رو یک بار دیگه تکرار می‌کنم آنطور که رسانه‌های آمریکایی گزارش کردند در اتاق وضعیت یا سیچویشن روم در کاخ سفید، جایی که معمولاً در هنگام جنگ دولت آمریکا در آنجا تشکیل جلسه می‌دهد، آقای ترامپ با مقامات ارشد این کشور در مورد احتمال حمله به تأسیسات فوردو، تأسیسات هسته‌ای بسیار جنجال برانگیز در نزدیکی قم بحث و بررسی کردند. میدونیم که روز گذشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا وقتی مورد پرسش خبرنگاران قرار گرفت که آیا به این تأسیسات حمله خواهد کرد یا نه پاسخ درستی نداد، اما در واقع او گفت که ای کاش جمهوری اسلامی پیشنهاد او را قبول میکرد. نگاه میکنیم به آنچه که دیروز دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا به خبرنگاران گفت. Whether you are moving closer or you believe the U.S. is moving closer to striking Iranian nuclear facilities. Where's your mindset on that? I can't say that, right? You don't seriously think I'm going to answer that question. Will you strike the Iranian nuclear component? And what time exactly, sir? Sir, would you strike it? Would you please inform us so we can be there and watch? I mean, you don't know that I'm going to even do it. You don't know. I may do it. I may not do it. I mean, nobody knows what I'm going to do. I can tell you this, that Iran's got a lot of trouble, and they want to negotiate. And I said, why didn't you negotiate with me before? All this death and destruction. Why didn't you negotiate? I said to the people, why didn't you negotiate with me 2 weeks ago? You could have done fine. You would have had a country. It's very sad to watch this. I mean, I've never seen anything like it. It's so, everyone thought it was going to be the reverse. I didn't think so. And I was telling them, you got to do something. You got to negotiate. And at the end, last minute, they said, no, we're not going to do that. And they got hit. Remember 60 days? And then came the 60. 61 is going to become a very famous number. That was one hell of a hit, that first hit. That was one hell of a hit. Not sustainable, to be honest. That's where it ended. It ended on the first night. Yes. Is it too late, though? Do you think it's too late to now? Really, nothing's too late. The only thing too late is Powell. For 40 years, they've been saying death to America, death to Israel, death to anybody else that they didn't like. They were bullies. They were schoolyard bullies. And now they're not bullies anymore, but we'll see what happens. Look, nothing's finished until it's finished. War is very complex. A lot of bad things can happen. A lot of turns are made. So I don't know. I wouldn't say that we won anything yet. I would say that we sure as hell made a lot of progress. And we'll see. The next week is going to be very big. Maybe less than a week. Maybe less. But is there anybody here that said it would be okay to have a hostile, very, zealots really, but to have a hostile country have a nuclear weapon that could destroy 25 miles, but much more than that, could destroy other nations just by the breeze blowing the dust. That dust blows to other nations and they get decimated. This is just not a threat you can have. And we've been threatened by Iran for many years. If you go back and look at my history, if you go back 15 years, I was saying we cannot let
Iran get a nuclear weapon. I've been saying it for a long time. And I mean it more now than I ever meant. پیش از ادامه خبرها اجازه بدید که به خبر فوری که همکنون به دست ما رسیده توجه شما را جلب بکنم. پدافندهای شمال، مرکز و غرب تهران در حال حاضر ظاهراً فعال هستند. پدافندهای شمال، مرکز و غرب تهران فعال شدن. این در حالی است که فرماندار تهران در گفتگویی که لحظاتی قبل داشته گفته همه چیز در پایتخت آرام است. پدافندهای مرکز، شمال و غرب تهران فعال شدند آنطور که خبرگزاری‌های حکومتی از جمله خبرگزاری دولتی ایرنا گزارش کرده، اما فرماندار تهران گفته که همه چیز اوضاع تحت کنترل است و در تهران همه چیز آرام است. یک مقام فرانسوی با تاکید بر اینکه کشورش هیچ همدلی با رژیم جمهوری اسلامی ندارد گفته که فرانسه معتقد نیست که راه حل نظامی برای برنامه هسته جمهوری اسلامی وجود داشته باشد. این در حالی است که در روزهای قبل امانوئل مکرون گفته بود که تغییر رژیم نباید توسط حملات نظامی در این کشور صورت بگیرد، حرفی که بسیار جنجال برانگیز شده بود. اما در ادامه خبرها همونطور که من به شما گفتم، امروز صبح در جریان حملاتی که جمهوری اسلامی، حملات موشکی که به یک بیمارستان در 60 کیلومتری برشبه در جنوب اسرائیل انجام داد و همینطور در یک حمله به یک ساختمان غیر نظامی، ساختمان بورس این کشور، دولت اسرائیل گفته که این حملات رو جبران خواهد کرد. سخنگوی عرب زبان ارتش اسرائیل گفته جمهوری اسلامی هیچ اهمیتی برای انسان عرب قائل نیست و تنها چیزی که خواهد ویران کردن سرزمین‌های عربی و اشغال پایتخت‌هایشان است، همانطور که قبلا هم مدعی شده بود. این مقام ارشد اسرائیل گفته کسی که کودکان سوریه را کشت، مردم آن کشور را آواره کرد و شهرهایشان را نابود کرد، حکومت ایران بود. کسی که وحشت را در پایتخت لبنان گسترش داد، همان جمهوری اسلامی بود. همزمان صبح امروز به دنبال حملات جمهوری اسلامی به یک بیمارستان غیر نظامی در جنوب اسرائیل، این پیام توسط سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل منتشر شده. امروز صبح رژیم جمهوری اسلامی ایران با شلیک رگباری از موشک‌ها ساختمان‌های غیر نظامی را هدف قرار داد، از جمله تنها بیمارستان موجود در منطقه نگب. این بیمارستان به تمامی اقشار جامعه خدمت می‌کند، از جمله یهودیان، اعراب و بادیه‌نشینان. هدف قرار دادن جمعیت غیر نظامی یک جنایت است و تنها یک رژیم تروریستی که بدون تمایز موشک شلیک می‌کند قادر بر انجام چنین جنایتی است. جمهوری اسلامی بار دیگر ثابت کرد که از هیچ وسیله‌ای برای ایجاد ویرانی دریغ نمی‌کند. از نگاه این رژیم هدف هر وسیله را توجیه می‌کند. بله، آنچه که شنیدید اظهارات کمال پنهاسی، سخنگوی فارسی زبان ارتش اسرائیل بود. همونطور که خدمت شما گفتم امروز صبح در جریان حملات موشکی جمهوری اسلامی به غیر نظامیان در بیمارستانی در جنوب این کشور افرادی زخمی شدند. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم گفته این اقدام جمهوری اسلامی بدون جواب نخواهد بود. او درباره اینکه آیا خامنه‌ای هدف حمله قرار خواهد گرفت گفته هیچ کس امنیت نخواهد داشت. یادآوری می‌کنم پرزیدنت دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا هم در پستی که در شبکه اجتماعی تروث سوشال خودش چند روز پیش گذاشته بود، با وجود آنکه گفته بود آمریکا از محل دقیق اختفای خامنه‌ای مطلع است، اما گفته بود که فعلا قصد کشتنش را ندارد. او گفته بود که در برابر هدف قرار گرفتن شهروندان غیر نظامی یا پایگاه‌های نظامی ایالات متحده آمریکا در منطقه سکوت نخواهد کرد. اما اجازه بدید که اگر حاضر باشه بشنویم اظهارات افی دفرین، سخنگوی ارتش دفاعی اسرائیل رو. به محض اینکه حاضر شد این رو برای شما پخش خواهیم کرد. او درباره چهره واقعی جمهوری اسلامی صحبت خواهد کرد. این رو هم به شما بگم که سعید خطیبزاده، معاون وزیر خارجه حکومت اسلامی، درباره حملات جمهوری اسلامی به اسرائیل گفته در آستانه دستیابی به یک توافق با آمریکا این حملات انجام شده و هدف از آن تخریب روند دیپلماتیک بود. به این خبر باز می‌گردیم، اما توجه بکنید به آنچه که افی دفرین، سخنگوی ارتش دفاعی اسرائیل، گفته درباره حملات موشکی جمهوری اسلامی به یک بیمارستان غیر نظامی در جنوب این کشور. I'm here at the Soroka Hospital in Beersheba, at a site where a ballistic missile launched this morning from Iran hit directly this hospital. This is exactly the face of this regime. It's a terror regime. We are targeting military targets and they are targeting civilians. They are aiming to kill as many civilians as they can. And this is exactly why we launched this operation. We cannot allow Iran obtain nuclear weapons.
We cannot allow Iran to obtain ballistic missiles. It's an existential threat for Israel. It's an imminent threat for Israel. We will do whatever we can in order to dismantle this threat. بله، آنچه که دیدید اظهارات سخنگوی دفاعی ارتش اسرائیل بود درباره حملاتی که انجام گرفته توسط جمهوری اسلامی، حملات موشکی همونطور که به شما گفتم. اما اگر به ایران برویم، اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی گفته برنامه‌ریزی برای شرکت در جلسه مشترک با 3 کشور اروپایی و مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا بنا به درخواست آنها و با هدف گفتگو در موضوع هسته‌ای و آخرین تحولات منطقه متعاقب حمله نظامی اسرائیل به جمهوری اسلامی در حال انجام است. بیشتر رویترز به نقل از یک منبع دیپلماتیک آلمانی گفته بود گزارش‌هایی در دست دارد که وزرای خارجه آلمان، فرانسه و بریتانیا قرار است روز جمعه در ژنو با همتای ایرانی خود دیدار و درباره پرونده هسته‌ای گفتگو کنند. این در حالی است که رسانه‌های حکومتی عنوان کردند عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی قرار است به منظور شرکت در نشست سازمان همکاری اسلامی به ترکیه سفر کند. گفته شده این نشست در سطح وزرای خارجه و در روزهای شنبه و یکشنبه هفته آینده با عنوان سازمان همکاری اسلامی در جهان در حال تحول در استانبول برگزار می شود. اما لحظاتی قبل گزارش شده که محمد باقر قالیباف رئیس مجلس شورای اسلامی در گفتگویی که داشته گفته که ایران قصد گسترش جنگ را ندارد. خب امروز ما 7مین روز از تجاوز وحشیانه رژیم کودککش منحوس صهیونیستی رو داریم. خب من اینجا خیلی صریح اشاره کنم که خب در حرکت اولیه‌ای که اونا این تجاوز رو آغاز کردن، فکر کردن در اون چند ساعت اول دیگه اومدن و با قدرت کار رو دارن پیش میبرن. مردم ما دیدن، ملت عزیز ما دید که نیروهای مسلح ما بعد از حرکت اول اونها به سرعت میدان رو به دست گرفتن و از روزی که ما میدان رو بعد از چند ساعت به دست گرفتیم تا امروز هم گنبد آهنینی که سالیان سال چندین دهه روش تبلیغ کردن که هیچ کس توان نفوذ به اونجا رو نداره، امروز ما ثابت کردیم در حیفا، در تل‌آویو، در شرق اونجا، در غرب اونجا، در شمال اونجا، در جنوب اونجا، هر جا رو اراده کردیم زدیم و نیروهای مسلح ما اقتدار خودشون رو نشون دادن و حفظ کردن. این در حقیقت همینجا جا داره که من ضمن یاد از همه شهدای عزیز گرانقدرمون، چه در نیروی مسلح چه در مردم، نشون دادن که ایران و ایرانی در شجاعت خودش، در درایت خودش و در مدیریت خودش اون وظیفه‌ای که باید انجام بده رو به درستی الحمدلله انجام داد و امروز داره میدان داریم. به خبر نخست این بولتن بازگردیم. همونطور که به شما گفتم رسانه‌های حکومت اسلامی گزارش کردند که پدافندهای هوایی در شمال، غرب و مرکز تهران شروع به شلیک کردن. این تصویر رو ما لحظاتی قبل از تهران دریافت کردیم. پدافند تهران فعال شد. خبرگزاری دانشجو در همین زمینه نوشته که فعالیت این پدافندها با هدف هدف قرار گرفتن حداقل 2 ریزپرنده آغاز به کار کرده. 2 ریزپرنده باعث شده که 3 پایگاه پدافندی حکومت اسلامی در مرکز، غرب و شمال تهران فعال شوند. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که گزارش هفته گذشته است به شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از یک سو و صدور قطعنامه این شورا که درست یک هفته پیش صورت گرفت باعث شد تقریباً که صبر
اسرائیل آنطور که می‌بینید به سرایت امروز مورد تهدید علی لاریجانی مشاور ارشد رهبر حکومت اسلامی قرار گرفته. علی لاریجانی گفته وقتی که جنگ تمام شد خدمت گروسی میرسیم. اصلا همه مثلا موضوع نیست. اونها هم دنبال این نیستن. اونها دنبال تسلط بر ایرانن و دنبال اینن که کمر عزت ملی رو بشکنن. وگرنه مسئله اونا خودشونو میدونن. امروز همین آقای گروسی که خیلی آدم مالی هم نیست و تو این ماجرا بد عمل کرد، تو مصاحبهش گفته که ما اطلاع دقیق داریم ایران دنبال سلاح هسته‌ای نیست و تا سالها هم نیست. پس چرا اون گزارش تو آژانس داده؟ حالا یه روزی باید به این حساب اینام رسید. الان وقتش نیست ما راجعش صحبت بکنیم. ولی اینکه یک آژانسی که مسئله اصلیش این بوده که باید در واقع تکنولوژی هستی رو صیانت کنه، ما برای چی از امپیتر پذیرفتیم؟ برای چی عضو آژانسیم؟ جزء مقررات پروتکل الحاقی ماده 56 یا 57 میگه اگر به یک کشوری به صنایع اتمیش حمله شد باید حتما شورای حکام تصمیم بگیره و جلوی متجاوز بگیره. شورای حکام تشکیل دادن، یه بیانیه هم صادر نکردن. این چهره واقعی غربه که داره پرده برداری میشه. لذا حالا این باید یه موقعی به حسابشون رسید. به نظرم الان وقتش. آنچه که شنیدید خط نشان کشیدن علی لاریجانی برای رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی، دبیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بود. مشخص نیست، نمیدونم دقت کردید یا نه، مکانی که مقامات حکومت در این مصاحبه ها رو انجام میدن مکانهای همیشگی اونها نیست. پرده های آبی، بعضی موقع حتی پرده سبز، مثلا پیش زمینه تصویر قالیباف به نظر من شایان توجه بودش. حملات هوایی ظاهراً به تهران ادامه داره. گزارش‌هایی که خبرگزاری‌های بین‌المللی مخابره می‌کنند حکایت از آن دارد که در جنوب تهران هم حمله ادامه دارد. همین حالا من دیدم گزارشی از منطقه نازی آباد ما دریافت کردیم. سازمان بهداشت جهانی هر گونه حمله به مراکز درمانی و بهداشتی را محکوم کرده. با ادامه جنگ میان اسرائیل و جمهوری اسلامی، رئیس سازمان بهداشت جهانی با اشاره به حمله جمهوری اسلامی به یک بیمارستان غیر نظامی در جنوب اسرائیل گفته که تشدید خصومت مراکز بهداشت و درمان و دسترسی مردم به خدمات درمانی را در معرض خطر قرار می‌دهد. همانطور که به شما گفتم، یک بار دیگه من تکرار میکنم که چون خبرها همینطور داره میاد، پدافندهای جمهوری اسلامی در تمام تهران تقریبا، از جنوب همین حالا گزارش داشتیم، از شمال، در غرب و در مرکز هم گزارش داریم که فعال شده. در شرق تهران هم من میخونم که فعال شده. پدافندها، یک مقام جمهوری اسلامی در گفتگو با خبرگزاری دانشجو گفته که دلیل فعال شدن این پدافندها رهگیری 2 ریز پرنده اسرائیل است. خبرگزاری رویترز از قول 3 منبع دیپلماتیک گزارش کرده استیون ویتکاف، فرستاده ویژه دونالد ترامپ در امور خاورمیانه، و عباس عراقچی، وزیر خارجه اسلامی، از زمان شروع جنگ اسرائیل و جمهوری اسلامی چند بار برای یافتن راههای دیپلماتیک تلفنی صحبت کردند. این گزارش در حالی توسط رویترز مخابره شده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دیروز گفت که ایرانی‌ها حتی پیشنهاد دادند که به کاخ سفید بروند، اما بلافاصله نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد این خبرها را تکذیب کرده است. در خبر دیگر، بهنام سعیدی، عضو هیئت رئیسی کمیسیون امنیت ملی مجلس حکومت اسلامی، همچون فرماندهان سپاه پاسداران امروز تهدید کرده تنگه هرمز را خواهند بست. او در گفتگو با خبرگزاری مهر مدعی شده جمهوری اسلامی گزینه‌های متعددی برای پاسخ به حملات اسرائیل و کشورهای همپیمان آن در اختیار دارد. او با این ادعا که زمان، مکان، کیفیت و راهبرد پاسخ‌ها به تصمیم مسئولان نظام و نیروهای مسلح بستگی دارد، گفته بستن تنگه هرمز هم یکی از گزینه‌های مطرح جمهوری اسلامی است. یادآوری می‌کنم فرمانده نیروی دریایی سپاه پاسداران علیرضا تنگسیری هم گفته بود که اگر لازم باشد تنگه هرمز بسته خواهد شد. و یک بار دیگر خدمت همه شما بینندگان این برنامه بگم که ما اطلاع داریم که وضع اینترنت و دسترسی شما به اینترنت تا چه اندازه محدود شده. ما اطلاع داریم که دسترسی به اینترنت آزاد، اینترنت بین‌المللی تقریباً به 0 رسیده و فقط گاهی برای چند دقیقه این دسترسی در مکانهای محدودی
باز می شود. در نتیجه توصیه ما به شما این است که پیام‌های خودتون رو حتی به صورت نوشتاری لطفاً برای ما بنویسید، تایپ کنید، بفرستید. حتی اگر اینترنت در اون لحظه وجود نداشته باشه، به محض برقراری حتی موقت اینترنت اون پیام‌ها به سوی ما خواهد اومد. ما کارزاری رو آغاز کردیم به خاطر اینکه هموطنان شما در همه دنیا، خانواده شما، دوستان شما، فامیل شما بسیار نگران حال شما در ایران هستند و امکان تماس تلفنی بین‌المللی با شما وجود نداره. امکان هیچ تماسی وجود نداره از بیرون از ایران. اگر در شهری هستید که مورد حمله قرار گرفته و گزارش‌های مرتبط با حمله رو میشنوید، لطفاً از فضای شهر برای ما بنویسید. ما اونها رو در قالب پست های اینستاگرامی منتشر میکنیم، در تلویزیون میخونیم، برای اینکه خانواده شما در بیرون از ایران از احوال شهری که شما درش هستید با خبر باشند. شماره تلفن گزارشگر رو من برای شما میخونم، همکاران من هم میتونن زیر نویس کنن. 0044 75 90 899 999 0044 75 90 899 999. میتونید پیام‌های خودتون رو به صورت نوشتاری، صوتی و همینطور به صورت صوتی برای ما بفرستید. تصویری دریافت کردیم از فعال شدن پدافند هوایی در شرق تهران. اجازه بدید این تصویر رو نگاه بکنیم. همین حالا به دست ما رسیده. تصاویری که از شمال تهران هم دریافت کردیم برای شما پخش کردیم. منتظر هستم که همکارانم نگاه بکنیم به فعال شدن پدافندهای هوایی در شرق تهران. بله، تصویر ظاهراً دچار مشکل شده بود. تصویری که دیدید از آماده است، نگاه کنیم. خرداد شرق تهران. بله، خبرها این هست که حملات هوایی ظاهراً به تهران آغاز شده. دلیل پدافندهای هوایی هست در شمال، شرق، جنوب و غرب تهران که ما می‌بینیم که فعال شدن. همینطور در مرکز پدافند هوایی، آنطور که خبرگزاری ایرنا، خبرگزاری دولتی ایران گزارش کرده، آغاز به کار کردن. یک منبع خبری به خبرگزاری دانشجو در داخل ایران گفته که دلیل احتمالاً حمله 2 ریز پرنده در آسمان تهران هست. ما می‌دونیم که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته است که جنگنده‌های اسرائیلی حاکمان آسمان ایران هستند. عرض کنم خدمت شما که سعید جلیلی که از جبهه پایداری هست و همگی میشناسیم او را به دلیل مواضعی که داشته و نامزد انتخابات ریاست جمهوری بسیار نزدیک به خامنه‌ای و البته از فرقه مصباح یزدی، امروز ادعای غریبی کرده. او که تقریباً در طول ماه‌های گذشته ساکت بوده و کم اهمیت‌تر از همیشه، امروز گفته آمریکایی‌ها بارها با جمهوری اسلامی تماس گرفتند تا بگویند که آنها در حمله اسرائیل نقشی نداشتند. نظریه است که خود امریکایی‌ها هم گفتن، خیلی از افراد گفتن که اصلا نسبت رژیم صهیونیستی با آمریکا، یا محقق فلسطینی که چند سال پیش فوت کرد و از استاد همین دانشگاه امریکا بود، در اونجا دکترای تاریخ گرفته بود، آقای الیاس شوفانی، اصلا اون این نظریه رو مطرح میکنه، براش ادله مفصل هم میاره. تو اونجا بیان میکنه که اصلا نسبت رژیم صهیونیستی به آمریکا نسبت یک پادگان به قرارگاهش. خب حالا ببینید، عرض کردم روزی که عملیات رو کرد، خب بله یه پادگانی اومده عملیاتی رو کرده، قرارگاهش چی میگه؟ ترامپ اون چیزو میده که بله این توریست، ما بهش امکانات زیاد دادیم، او هم خوب میتونه استفاده کنه، من گفتم این کارو بکنید شما نکردید، حالا اینطور شد.
هنوز 2 روز نگذشته 10 ها پیام فرستادن. این که میخوام بگم به طرق مختلف امریکایی‌ها پیام فرستادن ما هیچ مداخله‌ای نداریم، ما رو با این قاطی نکنیم. این که میخوام بگم پیام‌های مفصل مقامات اصلیش به طرق مختلف از طریق مقامات غربی نمیدونم مختلف دارن منطقه پیام میدن آقا ما اصلا هیچ نقشی نداشتیم. یعنی چی؟ این غیر از ضعفه؟ غیر از اینه که احساس میکنم با یه قدرت رو بروان؟ من عرضم اینه این صحنه رو باید خوب. بله، آنچه که تماشا کردید اظهارات سعید جلیلی بود. همین حالا خبر آمده که کنفرانس خبری کاخ سفید آغاز شده به دنبال جلسه‌ای که دونالد ترامپ داشته با اعضای شورای امنیت ملی این کشور. به نظر میرسد که قرار هست در این کنفرانس خبری به طور مفصل درباره آنچه که تصمیم آمریکا به پیوستن یا نپیوستن به جنگ اسرائیل علیه جمهوری اسلامی هست اشاره بشود. عرض کنم خدمت شما که خبرها داره میاد، برای همین من دارم خبرها رو به زبان انگلیسی میخونم. منتظر هستیم تا اگر که خبری آمد از کنفرانس خبری کاخ سفید به شما بگوییم. همونطور که به شما گفتم قرار هست تا دقایق دیگر با شاهزاده رضا پهلوی گفتگوی زنده و مستقیمی داشته باشیم. شاهزاده رضا پهلوی یک هفته بعد از حملات اسرائیل به جمهوری اسلامی و حملات جمهوری اسلامی عمدتاً به شهروندان غیر نظامی اسرائیل قرار هست که گفتگوی داشته باشند با مردم ایران. شاهزاده رضا پهلوی همونطور که میدونیم 2 روز قبل در قالب دومین پیام خودش با مردم ایران صحبت کرد. امروز قرار هست به طور مفصل به آنچه که در هفته گذشته اتفاق افتاده و آینده ایران در سایه تحولات صحبت بکنیم. همونطور که به شما پیشتر هم گفتم بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته مسئله سقوط حکومت یا تغییر حکومت اسلامی مربوط به مردم است در ایران. آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته تغییر یا سرنگونی حکومت اسلامی هدف جنگ حال حاضر نیست، اما میتواند نتیجه آن هم باشد. آقای نتانیاهو گفته مسئله تغییر جمهوری اسلامی و سرنگونی آن متعلق به مردم ایران است و هیچ جایگزینی برای آن وجود ندارد. آقای نتانیاهو با اشاره به آنچه که اتفاق افتاده از جمله حمله نظامی اسرائیل علیه مواضع هسته‌ای جمهوری اسلامی گفته که عملیات ما در ایران سریعتر از جدول زمانبندی تعیین شده پیش رفته تا حالا. آقای نتانیاهو گفته هیچ شهری در خاورمیانه وجود ندارد که دشمنان ما در آن امان داشته باشند، ما آنها را در هر جا که باشند پیدا خواهیم کرد. اظهارات بنیامین نتانیاهو بود. به نظر من بخش جالبش بخشی بود که به مردم ایران گفته که در واقع اگر که تغییر حکومت می‌خواهید این وظیفه شماست نه کس دیگری. و اجازه بدید که من بار دیگر نگاه بیاندازم ببینم که آیا خبری از کاخ سفید آمده یا نه. ما می‌دانیم که امروز در اتاق بیضی اتاق وضعیت یا موقعیت سیچویشن روم در کاخ سفید، جایی که معمولاً در هنگام تصمیم گیری های مهم عمدتاً نظامی تشکیل جلسه میده رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ با اعضای شورای امنیت ملی این کشور دیدار کرده درباره جزئیات برنامه احتمالی پیوستن ایالات متحده آمریکا به اسرائیل در جنگ علیه جمهوری اسلامی. دلیل آن است که مقامات اسرائیلی از جمله سفیر اسرائیل در آمریکا گفته که اسرائیل برای نابودی تأسیسات هسته‌ای زیرزمینی فوردو که حدود 90 متر زیر زمین در کوهستان قرار دارد در نزدیکی قم نیاز به تجهیزات پیشرفته آمریکایی از جمله بمب افکن‌های این کشور دارد. به هر حال به محض دریافت اطلاعات دقیق‌تر ما اون رو در اختیار شما قرار خواهیم داد. مروری بکنم دوباره. ارتش اسرائیل امروز گفته اهدافی در غرب ایران را با 20 جنگنده هدف قرار دادیم. ارتش اسرائیل در بیانیه خودش گفته با 20 فروند جنگنده به اهدافی در غرب ایران از جمله زیرساخت‌های موشکی حمله شده. در اطلاعیه ارتش اسرائیل تاکید شده که این حملات تشدید خواهد شد به ویژه بعد از حملات امروز صبح به مکانهای غیر نظامی در اسرائیل. نت بلاکس پایگاه رصد دسترسی اینترنت گزارش داده که دسترسی به اینترنت در ایران بیش از
تقریباً داره میشه یک روز که به طور سراسری قطع شده مقام‌های جمهوری اسلامی با ادعای سوء استفاده اسرائیل از شبکه اینترنت برای مقاصد نظامی این محدودیت گسترده رو اعمال کردن. روز گذشته سخنگوی دولت جمهوری اسلامی فاطمه مهاجرانی همین رو تایید کرده. این قضیه در شرایط حساس کنونی آنطور که گفته شده دسترسی شهروندان به اطلاعات را با اختلال جدی مواجه کرده. همینطور از ایران گزارش می‌رسد ارتباطات تلفن بین‌المللی هم با ایران به سختی امکان پذیر است. از بیرون از ایران تقریبا غیر ممکن است تماس با داخل ایران. از داخل ایران هنوز برخی از شهروندان از برخی از نقاط ایران می‌توانند تلفن بین‌المللی انجام بدهند. به هر حال روزهای بسیار عجیب و غریبی است وقتی که جمهوری اسلامی تلاش می‌کند که تبلیغات خودش رو در غیاب رسانه‌های آزاد در داخل ایران به مردم بگوید. آنچه که می‌بینید پوشش زنده خبری ماست. ما منتظر هستیم تا شاهزاده رضا پهلوی تا لحظات دیگر به ما بپیوندند. شاهزاده رضا پهلوی قرار است که با مردم ایران به صورت زنده و مستقیم از طریق من و تو گفتگو انجام بدهند. اجازه بدید که من نگاهی دوباره بندازم به سرخط خبرها تا برقراری ارتباط ما با شاهزاده رضا پهلوی. دو رئیس جمهوری روسیه و چین هم امروز در گفتگوی تلفنی حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی را محکوم کردند و بر لزوم کاهش تنش تاکید کردند. دستیار ارشد سیاست خارجی کاخ کرملین به گزارشگران گفته که دو رهبر اقدامات اسرائیل را ناقض منشور سازمان ملل و نرم‌های دیگر حقوق بین‌الملل دانستند. او گفته که مسکو و پکن اتفاق نظر دارند که راه حل نظامی برای مسائل مرتبط با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی وجود ندارد و برای یافتن راه حل صرفاً باید از طریق سیاسی و دیپلماتیک اقدام کرد. شاهزاده رضا پهلوی تا دقایق دیگر با ما همراه خواهند شد. منتظر برقراری ارتباط هستیم. ایشون میدونم که در یک حال انجام یک گفتگوی دیگر هستند که به محض انجام این گفتگو که تصور میکنم با یک رسانه بین‌المللی هست به طور زنده و مستقیم با شما همیهنان در داخل ایران و سراسر جهان گفتگو خواهند کرد. شاهزاده رضا پهلوی تا لحظات دیگر اینجا در همین برنامه. اجازه بدید که گزارشگر من و تو رو همزمان من یک بار دیگر خدمت شما یادآوری بکنم. گزارشگر من و تو در واقع گزارش هایی است که خود شما از داخل ایران برای ما میفرستید. با وجود اختلال گسترده در دسترسی شما به اینترنت میتونید با ما تماس بگیرید. شماره گزارشگر رو یادداشت بفرمایید. زیر صفحه هست 0044 75 90 899 999 0044 75 90 899 999 شماره گزارشگر هست. حتی اگر اینترنت شما در حال حاضر کار نمیکنه، کاری که میتونید انجام بدید اینه که پیامی رو که میخواید بفرستید بنویسید و بفرستید. به محض اینکه این اینترنت برقرار شد، حتی برای چند ثانیه امکان ارسال این پیام وجود داره، لطفاً از حال و هوای شهرتون گزارش بدید. بدونید که میلیون ها هموطن شما در سراسر جهان نگران شما هستند. بدونید که هموطنانتون در سایر نقاط ایران نگران اتفاقاتی هستند که در جایی که شما زندگی میکنید میفته. تبلیغات رسانه حکومت میگوید همه چیز آرام است و جمهوری اسلامی کنترل اوضاع را به دست دارد، اما گزارش هایی که به دست ما میرسه چیزی خلاف این رو ثابت میکنه. ما یک گزارشی هم پخش کردیم در مورد تبلیغات جمهوری اسلامی در حوزه رسانه‌ای که به شما بگوییم که جمهوری اسلامی چه کرده است. شاید فرصت شد تا دوباره اون رو برای شما پخش بکنیم. میتونیم این رو ببینیم. اتفاقا نگاهی است گذرا به شیوه گرچه کهنه و غیر مؤثر اما مداوم جمهوری اسلامی در عرصه تبلیغات جنگ. صنایع دفاع لویزون رو زدن. در حالی که تنش نظامی میان جمهوری اسلامی و اسرائیل وارد مرحله تازه‌ای شده، روایت رسمی در رسانه‌های حکومتی بیشتر صرف بزرگنمایی حملات موشکی حکومت به اسرائیل است. حتی وقتی موشک به صدا و سیما خورد، صدا و سیما مشغول نشان دادن تل‌آویو بود. رسانه‌های حکومت به جای اطلاع رسانی شفاف درباره حملات اسرائیل و صدور هشدار وارد فاز سنگین پروپاگاندای جنگی شدند. نه از محل انفجارها خبری است، نه از شمار قربانیان، نه از هشدارهای امنیتی برای شهروندان. حفظ روحیه اقتدار آینده‌سازان ایران اسلامی از هر نکته‌ای مهمتره. طی 2 روز گذشته اینترنت در بسیاری از مناطق ایران با اختلال‌های گسترده همراه بوده.
هرچند هنوز ارتباطات به طور کامل قطع نشده، اما اگر چنین شود عملاً راه انتقال اطلاعات از داخل به خارج کاملاً مسدود می شود و در نتیجه شهروندان ممکن است از اخبار حیاتی مانند هشدارهای حمله به مناطق مسکونی بی اطلاع بمانند. حمله هوایی انجام خواهد شد. در دوران جنگ ایران و عراق هنگام حملات هوایی پخش برنامه‌های تلویزیونی و رادیویی قطع می‌شد و صدای آژیر خطر همزمان از تلویزیون و سطح شهر پخش می‌شد. سیستمی که در دوران پهلوی برای اطلاع رسانی عمومی در شرایط اضطراری بنا شده بود با اتکا به سیستم راداری و ضد هوایی. چهارشنبه 28 اما امروز نه از آن آژیر خبری است نه از پناهگاهی برای مردم. تنها چیزی که باقی مانده بیخبری و اضطرابی است که هر لحظه در دل شهرها میپیچد. اسرائیل اومد داخل ایران، همه کارش انجام داد، رفت، اینا تازه یادشون بود ایسپازی بزنن. حضور گسترده نیروهای امنیتی در خیابان‌ها نشان از تلاش حکومت برای کنترل اوضاع است. در برخی مناطق گزارش‌های از ایجاد ایست بازرسی‌ها برای کنکاش در تلفن‌های همراه مردم منتشر شده. 8 صبح اتوبان همت ایست بازرسی گذاشتن. امروز مردم نه تنها با ترس از حملات موشکی زندگی می‌کنند، بلکه در معرض خطر بیخبری، سانسور و قطع کامل ارتباطات هستند. در میان این تاریکی تنها حقیقتی که باقی است صدای مردم است. مسکن مهرآباد. صدایی که تلاش می شود خاموش شود، اما هنوز در پس لرزه های این جنگ به گوش می رسد. تنها صدایی که باقی میماند به راستی صدای شما مردم است. لطف بفرمایید ما رو از این صداها دریغ نکنید. لطفاً با ما تماس بگیرید. 0044 75 90 899 999 شماره گزارشگر است از طریق واتساپ و تلگرام. لطف بفرمایید پیام‌های نوشتاری، صوتی و البته تصویر خودتون رو بفرستید. اگر حتی تصویری در دست دارید من توصیه می‌کنم به دلیل اینکه شرایط تصویری عالی نیست، به خاطر سرعت کم به صورت نوشتاری همین گزارش ها رو برای ما بفرستید تا حتی اگر اینترنت وجود نداره این گزارش ها رو بفرستید. شما دکمه سند یا فرستادن رو بزنید، به محض اینکه اینترنت برقرار بشه اتوماتیک خودش این کارها رو خواهد کرد. ما منتظر شاهزاده رضا پهلوی هستیم تا لحظاتی دیگر با شاهزاده رضا پهلوی گفتگو خواهیم کرد. شاهزاده رضا پهلوی در طول هفته گذشته چند بار پیام به مردم ایران فرستادند و البته سخت مشغول گفتگو با رسانه‌های بین‌المللی درباره آنچه که در ایران رخ داده و خواهد داد بودند. شاهزاده رضا پهلوی قرار هست که با مردم مستقیم صحبت بکنند درست یک هفته از آغاز حملات اسرائیل به مواضع نظامی و تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی می‌گذرد. گزارش‌های پراکنده‌ای ما در مورد میزان جان باختن غیر نظامیان هم داشتیم، اما جمهوری اسلامی از انتشار گزارش‌های مرتبط با آمار دقیق افرادی که قربانی جنگ شدند که البته جمهوری اسلامی به راستی آغازگرش بوده سر باز می‌زند. اجازه بدید که گفتگوی خودمون رو تا لحظات دیگر با شاهزاده رضا پهلوی آغاز بکنیم. تا آن زمان یک بار دیگه من نگاهی بندازم به آخرین خبرها. می‌دونیم که در حال حاضر کاخ سفید ایالات متحده آمریکا در حال برگزاری یک نشست خبری است. این نشست خبری از آن جهت اهمیت دارد که لحظاتی قبل گزارش شد که جلسه دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا با اعضای شورای امنیت ملی این کشور که در اتاق وضعیت یا سیچویشن روم در کاخ سفید برگزار شده احتمالاً متمرکز بوده بر احتمال پیوستن ایالات متحده آمریکا به جنگ با جمهوری اسلامی برگزار شده. بله، داره خبرهاش داره میاد. اجازه بدید به خبر فوری که همینک به دست من رسیده توجه شما رو جلب بکنم. سخنگوی کاخ سفید اعلام کرده دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا ظرف 2 هفته آینده در مورد حمله به ایران تصمیم گیری خواهد کرد. سخنگوی کاخ سفید اعلام کرده دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا 2 هفته آینده در مورد حمله به جمهوری اسلامی تصمیم خواهد گرفت. این اظهارات سخنگوی کاخ سفید هست که از رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا لحظاتی قبل نقل کرده که او تا 2 هفته آینده در مورد حمله به جمهوری اسلامی تصمیم خواهد گرفت. اما اجازه بدید که
گفتگوی خودمون رو به صورت زنده و مستقیم با شاهزاده رضا پهلوی آغاز بکنیم. شاهزاده رضا پهلوی قرار هست که گفتگوی خودشون رو با ما تا چند لحظه دیگر آغاز بکنن. من منتظر هستم تا همکارانم اطلاع بدن. به محض اینکه امکان فنی ما اجازه بدهد ما این گفتگو رو آغاز خواهیم کرد. خبر رو یک بار دیگه میگم، خبرهای فوری همینطور داره از کاخ سفید به دست ما میرسه. کاخ سفید ایالات متحده آمریکا، سخنگوی کاخ سفید ایالات متحده آمریکا اعلام کرده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا تا 2 هفته دیگر درباره حمله به تأسیسات هسته جمهوری اسلامی و پیوستن به جنگ علیه جمهوری اسلامی تصمیم خواهد گرفت. شاهزاده رضا پهلوی با ما هستند. شاهزاده رضا پهلوی وقت شما بخیر، سپاسگزارم که در این گفتگو شرکت میکنید. درود به همگی شما، درود به همیهنان عزیزم. شاهزاده، آیا در طول هفته گذشته به ویژه بعد از پیام شما که البته نکتهش این بود که شما همواره از نیروهای انتظامی و نظامی کشور دعوت کرده بودید تا به مردم بپیوندن، آیا بعد از اتفاقاتی که در طول 7 روز گذشته افتاده شمار افرادی که از داخل حاکمیت به ویژه نیروهای نظامی با شما تماس گرفتن افزایش پیدا کرده؟ آیا شما با اونها حرف زدید؟ بله، ارتباطات روزافزون هستش. بسیاری از پرسنل دارن تماس میگیرن. البته محدود به ارتش است، ولی به خصوص در مورد کادرهای نظامی و اینکه قصد دارن که از نظام ببرن و به مردم ملحق بشن و فکر کنم همینطور این دامنه پیدا خواهد کرد. البته من غیر از این انتظاری ندارم ازشون، برای اینکه وظیفه اصلی یک نظامی نه تنها حراست از مرزهای کشور هست بلکه حفاظت از مردم و ما نظامی رو باش سر و کار داریم که وضعیت رو به جایی کشیده که کشور ما الان بایستی آماج حمله کشورهای خارجی بشه. جنگ رژیم با خود مردم ایرانه. الان اینترنت رو قطع کردن، تلفن‌ها رو قطع کردن و اگه فردا این رژیم دوام بیاره چنان سرکوبی خواهد کرد که چاره‌ای به غیر از این نیست که فرصت این رو به نظام ندیم که اگه 1% هم شانس بقا داشته باشه این کار رو بکنه. اینجاست که پرسنل نظامی نقش بسیار کلیدی دارن که بیان و از مردمشون حمایت بکنن، بیان و نه تنها در این زمان کمک بکنن به سقوط کامل و از بین رفتن این نظام، بلکه در فردای فروپاشی نقش بسیار مهمی خواهند داشت در حفظ امنیت و آرامش در کشورمون تا ما بتوانیم اون وقت این انتقال دموکراتیک رو در یک روند با ثبات و با امنیت بتونیم انجام بدیم. این یه چیزی است که امروز بر دوش اونهاست. این یک فرصت طلایی است که ما امروز داریم. وقتی که رهبرش روز رفته زیر زمین قایم شده و عوامل خودشون رو دارن از مملکت، خانواده‌ها و بستگان خودشون رو خارج میکنن، این افراد میمونن و مردم و الانه که باید به مردم ملحق بشن تا مردم خیالشون راحت‌تر باشه که این بار مواجه با سرکوب نخواهند بود، بلکه این عوامل باهاشون خواهد بود و در کنار آنها خواهند بود. این یک وظیفه بسیار خطیری است که اکنون بر دوش پرسنل به خصوص نظامی و انتظامی کشور ماست. بله، من یک سوالی همینجا دارم. وقتی میگین به مردم بپیوندن چه کار بکنن؟ به خاطر اینکه ما میبینیم این پرسنل به هر حال نزدیک هستن. من گاهی بعضی از این فرماندهان سپاه رو که میبینم گویی با آدم آهنی، با ربات طرف هستید که ایدئولوژی نظام رو دارن تکرار میکنن، اما همه اینطور نیستن. سطوح مختلف وجود داره. به چه طرز، به چطور میتونن به مردم بپیوندن؟ اگه منظوری هستش که از خود نظام میترسن، دلیل بیشتر برای اینکه چنین نظامی که حتی در پرسنل نظامیش ایجاد ترس و رعب میکنه چه برسه به مردم. ببینید باز دوباره معادله خیلی ساده است. مردم ایران مشتاق این هستن که نیروهایی که با رژیم هستن جداشن از رژیم و بهشون ملحق بشن. پایان تمام حکومت‌های سرکوبگر و توتالیتر این بود که ارتش نهایتاً کنار مردم وایستاد. در شوروی اینو دیدیم، در کشورهای بلوک شرق دیدیم و خیلی نمودارهای دیگه‌اش و در این مورد هم این مسئله باز در ایران به وجود بیاد تا مردم بدونن که کسانی که لباس و اونیفرم نظامی پوشیدن رسالت خودشون رو دارن ایفا میکنن و میدونن که دشمن کیه. دشمن ما جمهوری اسلامی است. بزرگترین دشمن مردم ایران همین رژیمه. حالا شما میخواین با رژیمی که با مردم خودتون دشمنه ادامه حیات بدید یا میتونید به حیات این نظام پایان بدید به سود و به نفع نه تنها مردم بلکه خودتون. عاقبت خود شما هم بستگی داره به پیروزی مردم.
بله شاهزاده، شما خودتون تعلیم و تربیت نظامی دیدید، خلبان هستید، روزهایی رو به یاد دارید که آسمان ایران آنطور که مقامات اسرائیلی و آمریکایی میگویند بزرگراه جنگنده های خارجی نبودن. قبل از اینکه سوالی رو در مورد مردم ایران بپرسم از شما، حستون چی هست وقتی این خبرها رو میشنوید؟ خب همین تفاوت بین یک کشوری که ثبات داشت، امنیت داشت، روابط حسنه با همسایگانش داشت، کسی جرئت نمی‌کرد به ایران چپ چپ نگاه بکنه اون زمان. ببینید کار به کجا رسیده. اینا همش باعث و بانیش همین حکومتی است که الان 46 ساله در وهله اول کشورمون رو به اسارت گرفته و تمام منابع ملی ما رو داره همینطور به هدر میده یا خرج خودش میکنه، نه به نفع منافع ملی کشورمون، بلکه به قول معروف مصلحت نظام و بقای خودش. این بار یک فرصت طلایی است در نظامی که الان به کلی تضعیف شده، در حال فروپاشی است و این اطلاعات موثقی که از داخل خود دستگاه نظام داره به ما میرسه. بله. مقامات امنیتیشون، مقامات نظامیشون میبینن که این نظام داره نفسهای آخرش رو میکشه. پس دلیلی نیست که بخوان با این نظام بایستن، ولی اکنون فرصتی است که به شکل وضوح به خود مردم این رو انتقال بکنن که هممون اون زمانی که فرا خواهد رسید که بتونن اون وقت اقدام بکنن، بدونن که این بار مانع اصلی سر راهشون نخواهد بود. اینجاست که این رفتار، این برخورد، این عکس‌العمل، این علامت دادن به هم‌میهنانمون یک مسئله بسیار حیاتی است در این لحظات بسیار حساسی که در پیش داریم. بله، در مورد هم‌میهنان صحبت کردید. به هر حال همه میدونیم که جمهوری اسلامی بوده که ما را به اینجا کشانده. جمهوری اسلامی و تئوری مرگ بر اسرائیل، مرگ بر آمریکا، مرگ بر تمام دنیا به جز خودشون بوده که ما رو به اینجا رسونده. به هر حال ایران در جنگ است، مردم نگرانند، هزاران تلفن و تماس با ما میگیرند، میگویند چه بکنیم ما مردم حالا در این شرایط، چه بکنیم که به آن سوی برود اتفاقات که به نفع ما باشه. مردم ایران خوب میدانند و جهانیان هم نیز درک کردند که این جنگ مردم ایران و کشور ایران نیست. این جنگ خامنه‌ای است و نظامش که با دنیا سر عناد داره. مردم ایران در جستجوی صلح و امنیت و برقراری روابط حسنه هستن با همسایگانشون. مردم ایران مردمی نیستن که بخوان بر خلاف آنچه که این نظام تا به حال انجام داده مدام بخوان بحران و بی‌ثباتی رو در منطقه ایجاد بکنن. اصلا منافع ملی ما ایجاب میکنه که بتونیم بر اساس حکومت دلسوز و ملی که قبل از هر چیزی به منافع ملی کشور خودمون و مردم خودمون فکر میکنه، ولی در قالب اون هستش که با روابط حسنه با همسایگانمون میتونه یک وضعیتی رو در اون منطقه ایجاد بکنه که به هر حال فراتر از مسئله امنیت و ثبات، مسئله برگشتن به روند ترقی و پیشرفت و شکوفایی مجدد ایران و این تا زمانی موثر نخواهد بود که نظام همچنان برقرار هست. نظامی که اکنون پس از گذشت 46 سال هرگز به این اندازه شکننده و در حالت سقوط نبوده که الان هست. بنابراین میگم این فرصتی است، یک دریچه فرصتی است که بایستی منتهای بهره برداری رو ازش کرد. یک نقش بسیار کلیدی رو البته نیروهای نظامی ایفا خواهند کرد، ولی خود مردم نیز خوب میدانند و من میدونم هممیهنان رو ببینید از همین اکنون در همین وضعیت کنونی که صحبت میکنیم که خیلی ها مجبور شدن شهر رو ترک بکنن. کسانی که در شمال کشور، کسانی که اونجا میان به منازلشون خودشون راه میدن، استقبال میکنن، دست هم دیگر رو میگیرن. ببینید چقدر اتحاد و همبستگی الان در ایران ایجاد شده. این مسئله گذراست، این مسئله طویل المدت نیست، ولی بایستی مطمئن بشیم که نهایتا این منجر میشه به شکست نظام. اکنون هستش که بایستی دست زد به اعتصابات بیشتر، سر کار نرفت، مسئله ترابری و به اصطلاح حمل و نقل کشور رو فلج کرد. مردم ایران که خودمون میدونیم برقشون نمیرسه، گازشون نمیرسه، تلفنشون رو قطع کردن، چیزی نمونده که در دست مردم باشه. ولی ما میتونیم اجازه ندیم که نظام به این طریق بخواد به جنگ خود مردم بره، برای اینکه بزرگترین هراس رژیم از خود مردمه نهایتا. این خوب واضحه. بنابراین مردم کار خودشون رو خوب انجام دادن تا به حال. اینجاست که میگم این فرصت الان باز فراهم بشه برای اون خیزش نهایی و از همه چیز از همکنون شروع میشه، نه تنها در ملحق شدن و به قول معروف
ریزش از خود نظام به سمت مردم توسط کادرهای نظامی و انتظامی، ولی دیگر کارمندان دولت یا کسانی که در نهادهای مهم و حساس کار میکنن باید ضربه نهایی رو به نظام بزنیم، بلکه در فردای نظام مجددا خواهیم تونست تمام اینا رو برقرار بکنیم. بایستی مطمئن بشیم که نظام شکست کامل بخوره. خیلی نزدیک شدیم به اون مرحله و مطمئنم که این فرصت رو مردم به موقعش خواهند دید که وقت اون به اصطلاح خیزش نهایی است. این اتفاقات باید هر چه زودتر بیفته. شاهزاده رضا پهلوی، هر گوشه‌ای رو که نگاه می‌کنم، هر تلویزیون بین‌المللی رو که ما می‌بینیم، شما به عنوان رهبر دوران گذار مشغول گفتگو هستید. یک دنیا سپاسگزارم که وقتتون رو به ما دادید و با میلیون‌ها بیننده در داخل ایران و سراسر جهان در این روزهای بسیار حساس گفتگو کردید. سپاس از شما. ممنونم. وقتتون بخیر. و از لحظات دیگر خطوط تلفن برای شما باز خواهد بود تا در مورد آنچه که شاهزاده رضا پهلوی گفت نظر بدید و صحبت بکنید. من خلاصه بکنم اظهارات شاهزاده رضا پهلوی رو که با ما گفتگو کردند. شاهزاده رضا پهلوی در پیامی خطاب به مردم و همینطور نیروهای نظامی و انتظامی از لزوم جدا شدن نیروهای نظامی و انتظامی گفتند. شاهزاده رضا پهلوی همینطور گفتند که در طول روزهای گذشته تماس‌های بسیار زیادی از جانب نیروهای نظامی، انتظامی و مقامات حکومتی داشتند که قصد پیوستن به مردم رو دارن. شاهزاده رضا پهلوی گفتند که گذار از جمهوری اسلامی بدون ریزش از جانب نیروهای نظامی انتظامی غیر ممکن است. شاهزاده رضا پهلوی همینطور تایید کردند و تاکید کردند که مردم ایران حالا به پنجره‌ای دست یافتند بسیار مفید که شاید بتونن از اون استفاده بکنن. ایشون گفتن که آنچه که در ایران در حال رخ دادن است طویل المدت نخواهد بود و با گذار از این زمان و زمانه میشه وضع ایران رو دوباره به دوران شکوفایی خودش بازگردون. گفتگو میکردیم با شاهزاده رضا پهلوی. من مطمئن هستم که این گفتگو از طریق شبکه‌های اجتماعی من و تو در دسترس خواهد بود. همینطور مطمئن خواهم بود که این رو در طول برنامه‌های خبریمون تکرار خواهیم کرد. یک دنیا سپاسگزارم از همه شما بینندگان که در طول 56 دقیقه گذشته با ما بودید. گفتگو با شاهزاده رضا پهلوی رو تماشا کردید. همونطور که به شما گفتم در حینی که ما گفتگو می‌کردیم با شاهزاده رضا پهلوی که این روزها همونطور که به خود ایشون هم گفتم مشغول گفتگو با رسانه‌های بین‌المللی هستند برای آنکه تشریح بکنن موقعیت مردم ایران رو و جنگی که جمهوری اسلامی با جهان آغاز کرد 46 سال پیش و سرانجام نفرتی که کاشت ظاهراً داره بهش برمیگرده، دامن مردم ایران رو هم گرفته و چطور میشه از این موقعیت به نفع مردم ایران استفاده کرد. خبرها رو در چند جمله فقط به شما بگم. بررسی‌ها نشون میده که وضعیت ارتباطات اینترنتی به طور کلی در ایران مختل شده و ارتباطات تلفن بین‌المللی هم مختل هست. اسرائیل گفته چندین همزمان با رهگیری موشک‌های جمهوری اسلامی که به سوی اسرائیل شلیک شده حملات رو به تهران آغاز کرده. پدافندهای هوایی تهران در مرکز، شمال، غرب و شرق و جنوب این شهر به صدا در آمدن. خبرگزاری صدا از سیما گفته که 13مین موج حملات موسوم به وعده صادق 3 آغاز شده است. مشخص نیست که این موشک‌ها به کجا رفتند. آنطور که مقامات اسرائیلی میگویند بسیاری از این موشک‌ها منهدم شدند پیش از آن که حتی به آسمان اسرائیل برسند. سازمان بهداشت جهانی جمهوری اسلامی را محکوم کرده بابت حمله به غیر نظامیان و یک بیمارستان در 65 کیلومتری جنوب برشبه. و خبر دیگران که علی لاریجانی مشاور رهبر جمهوری اسلامی گفته هیچ کس خواهان طولانی شدن جنگ نیست، اما وقتی که جنگ تمام شد خدمت رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم خواهیم رسید. کنفرانس خبری در کاخ سفید در جریان است. آنطور که سخنگوی کاخ سفید ایالات متحده آمریکا گفته است دونالد ترامپ تا 2 هفته دیگر تصمیم خواهد گرفت که آیا در جنگ با جمهوری اسلامی شرکت خواهد کرد یا نه. آیا این به این معنی است که جنگ دست کم تا 2 هفته دیگر ادامه خواهد داشت، طولانی‌تر خواهد بود یا کوتاه‌تر، این رو نمی‌دانیم. در اینجا من همکارانم رو می‌بینم که از ساعات اولیه صبح با شما بودن، هنوز هم هستن. تینا قاضی مراد سردبیر اتاق خبر و سالومه سیدنیا دوست بسیار قدیمی و همکار خوبم که
با چشمان همیشه نگران ولی کنجکاو خودش منتظر هست تا تلفن‌های شما رو دریافت بکنه. 0044 75 90 899 999 شماره گزارشگر است و شماره تلفن تماس با برنامه رو هم تا لحظاتی بعد همکارانم به شما میدهند. بله 0044 151 40 20 941 وقت آن است که من میکروفون رو رها بکنم و این میکروفون رو به شما بسپاریم، به سالومه و تینا. درود میفرستم به همه شما بینندگان خوب شبکه من و تو و خسته نباشید میگم به علی همدانی همکار خوبم. خوشحالم یک بار دیگه در کنار تینا با شما هستیم که صدای شما رو در این سکوتی که جمهوری اسلامی برای ما به وجود آورده بشنویم. یعنی یک تجربه من برام اینو بگم لطفاً. اول از شماره رو بخونم 2044 151 40 20 941 2044 151 40 20 941. تجربه من از دیروز که هولوش ساعت 2 خورده‌ای که اینترنت رو قطع کردن دقیقا مثل آبان 98 بود که یهو از ساعت 6 به وقت لندن همه جا سکوت شد، همه جا سیاه شد انگار و ما 3 روز در بیخبری بودیم. اون موقع میخواستن مردم رو بکشن، الانم میخوان مردم رو بکشن. یعنی من دقیقاً همون تجربه رو داشتم. برای همین میگم دشمن ما جمهوری اسلامیه. الان عزیزانی که دیشب در عراق خب بیانیه دادن که کجا رو میخوان بزنن، قسمت‌ها از کجا باید میفهمیدن که بخوان اون منطقه رو ترک بکنن؟ چرا من نمیفهمم. الان داشتم امروز فکر میکردم رفته بودم جایی نمیدونستن در ایران چه خبره، چرا همه اسرائیل رو دارن میبینن، تصویرای اون رو دارن میبینن، اما تصویرایی که خودتون دارین استفاده میکنین توی صدا و سیمای لعنتیتون دارین استفاده میکنین از اون تصویرا، ولی هیچ تصویری از ایران نیست. چرا؟ چون اینترنت ها رو قطع کردید که دنیا نبینه چه اتفاقی در ایران داره میفته. به خاطر اینکه شما نمیخواین، شما میخواین مردم کشته بشن. خیلی اصلا امروز صبح داشتم دقیقا همون حس آبان 98 رو داشتم. اون موقع مردم رو خودشون میکشتن، الانم میخوان که مردم کشته بشن. و اینکه ایرانیای خارج از کشور نگرانی که نگران خانواده هاشون هستن. من الان یه پست تو اینستاگرام گذاشتم، گفتم هر کسی نتش وصل شده بیاد بنویسه. تینا باید ببینی اون زیر چه خبره. دوستان عزیز خارج از کشور اومدن اون زیر التماس، من از این شهر هستم، من از اینجا هستم، کسی اینجا هست، 24 ساعت از خانواده‌ام خبر ندارم. شما دشمن مایین. بله، نه شرایط رو کاملا درک میکنم. البته اهداف دیگه هم دارن، اینکه وقتی مردم با هم توانایی ارتباط برقرار کردن نداشته باشن، همچنین توی این فضا میخوان بر شدت تنش روانی به مردم اضافه کنن، بر نگرانی ها اضافه کنن، بر اون فشار و استرس بیشتر اضافه بشه. ولی خب ما اینجا هستیم در کنارشون که تا جایی که امکان داره صداشون باشیم از هر طریقی که میدونیم، پیام، صدا، ویدیویی که برای ما میفرستن. اما خب یه نکته من قبل از اینکه تماس هامون رو بگیریم، البته اگر از ایران تماس داری که برو سراغش، نمیخوام بیشتر. خانم فاطمه سپهری از تهران، درود بر شما، روی خط هستید. درود و مهر، شبتون بخیر باشه، خسته نباشید. به همچنین. عزیزم من از تهرانم. آره، یه منطقه بین بیت رهبری و فرودگاه و فرودگاه مهرآباد. یکم الان تقریبا دوباره شروع شده دارن میزنن. من اصلا مخالف این نیستم که اسرائیل داره ما رو میزنه، چون اهدافمون در ابتدا مشترک بوده، براندازی نظام بوده و الان هم که داریم بهش میرسیم. از شاهزاده متشکریم که پشت ما هستن. درود به شرفش، به خاندان ایرانساز پهلوی. و از طرف دیگه اینقدر که میگن جو امنیتیه، من امشب بلند شدم رفتم بیرون پنجشنبه، هیچ جا، یعنی هم میدون پاستور شروع کردم، میدون انقلاب، میدون ولیعصر، میدون ونک، خیابون گاندی و همه جا. نهایت گارد ویژه‌ای که گذاشته بودن 10 نفر ایستاده توی میدون پاستور که دیگه خیلی بیت رهبری و اینا. اصلا نمیدونم مردم از چی میترسن، به هیچ چی گیر نه، یعنی خودشون شهر رو خالی کردن. من تو باید خیابونا حضور داشته باشیم. من خودم مثلا رفته بودم بدون حجاب بودم، شلوارم خیلی هم کوتاه بود، با یه دونه تیشرت معمولی هم رفته بودم. اصلا جرئت نمی‌کردم به من حرفی بزنن که تو چه روسری سرت نیست. فلکه آریا شهر رفتیم، گارد ویژه بود ولی خیلی کم، 6 تا موتوری نهایتا. یعنی ما اگر 40 نفر آدم جمع بشیم نمیتونیم این 6 تا موتوری رو ما سرنگون بکنیم. یعنی واقعا ما انقدر، من فقط از مردم ایران تقاضا دارم که بریزن بیان برگردن به تهران و بریزن تو کف خیابون. واقعا ما هم پس
اینا برمیان، خودشون عقب نشینی کردن. من الان همه میدونای اصلی تهران رو پنجشنبه شب رفتم گشتم، یه دونه گارد ویژه‌ای نبود که بخواد با من با خشونت برخورد کنه. بسیجی‌ها وایساده بودن که مثلا ماشینا رو بگردن، اونا هم ماشینا رو میگشتن، اصلا با من کاری نداشتن. یعنی اگر فقط اون بچه‌های کم سن رو گیر میدم بهشون، یعنی اگه مثلا من نوعی که من حتی با موتور رفته بودم که بتونم همه میدونها رو سر بزنم ببینم چه خبره، ولی هیچ خبری نبود. من احساس کنم اصلا اینا انقدر قدرتشون کم شده، انقدر نیروشون کم شده. شما درست احساس میکنید فاطمه جان، اتفاقا احساستون بسیار درسته. من هم اولا باید نگاهی کنیم به اطرافمون، به شواهدی که وجود داره. یعنی شما به شرایطی که امروز جمهوری اسلامی داره، به مراکز سرکوبی که نابود شدن، یعنی به ساختار فرماندهی که نابود شده. یعنی من با شما کاملا موافقم و بارها میگم که این اون تصویریه که متاسفانه در بیش از 4 دهه در ذهن ما مونده. این تصویر ذهنی باید بشکنه، شکسته بشه، وگرنه همونطور که شما فرمودید همچنین این بسیجی هایی که در سطح خیابان هم میبینین، شما اشاره کردین، اینا که اصلا مثل واقعا اینا یهو ناپدید خواهند شد، چون در رأس فرماندهی و در رده های بالاشون شکسته شده. این اتفاق افتاده، این کم کم به پایین هم انتقال پیدا میکنه و اونا باید ببینن اتفاقا اگر هر کدومشون به هر حال به هر دلیلی، حالا از ترس حضور دارن کارشون رو ادامه میدن یا به نمایندگی از حالا این سیستم سرکوبگر به هر حال مجبورن این کارو بکنن، باید ببینن که این ساختار سرکوب حتی باعث عدم امنیت خانواده های خودشون شده. خانواده هاشون، فرزندانشون، خواهرشون، برادرشون در شرایطی قرار گرفتن نه آژیر خطر هست، نه پناهگاه هست، نه میتونن از همدیگه خبری بگیرن. ببینید من الان خودم گفتم تو جایی هستم که بین بیت رهبری و فرودگاه مهرآبادم، ولی انقدر که به اسرائیل که میگن دشمن ما ایمان دارم، اطمینان دارم که مناطق مسکونی رو نمیزنه. من از تهران خارج نشدم، اما 9 شب که میشه دیگه جرئت نمیکنم از در خونم برم بیرون. امنیتی که باید جمهوری اسلامی برای من بسازه، حاکمیت من برای من بسازه، من بیرون در خونم نمیتونم برم. من نمیدونم اینایی که میگن دشمن ما الان اسرائیل چه فکری کردم بیان امنیت من رو بیرون در خونه من تامین بکنن. که باید حاکمیت من تامین بکنه، بعدم بیان بگن که دشمن ما اسرائیل. دشمن ما همین جمهوری اسلامیه که من دختر 47 سالمه میخوام از در خونم در 47 سالمه تاکید میکنم با این همه نمیتونم از در خونم ساعت 8:30 شب به بعد برم بیرون. موتوریا میریزن و من میگم خب الان من چند وقت پیش 2 کیلو میوه گرفته بودم، موتوری اومد از دست من قاپید رفت. هنوز جنگ انقدر زیاد نشده. بله. یعنی نمیتونن حتی اینا امنیت رو برقرار بکنن. بله کاملا درسته. فاطمه جان سپهری، انقدر خط از تهران هست، اگر اجازه بدید من برم خطهای دیگرم بگم. ممنون که تماس گرفتید، در سلامت باشید و امنیت به خصوص در منطقه‌ای که هستید. شبتون بخیر. خدا نگهدار. بریم تبریز پیش خانم لیلا. درود بر شما، روی خط هستید. سلام خانم جان. سلام خانم تینا، خوب هستین؟ بله شما چطور هستید؟ ببخشید که صدای من بی‌حاله. الان قبل تماسم با همکارتون صحبت کردم، احسای ادب نباشه، اصلا صدام در نمیاد، حوصله ندارم اصلا به هیچ عنوان. اگه بی‌حوصله صحبت کنم عذر میخوام ازتون. نه بفرمایید، ما اینجا هستیم صدای شما رو بشنویم. هیچی، من نمیدونم اگه برنامه موضوعی داره که هیچی، اگه موضوع خاصی نداره یه سری حرفامو خواستم بگم، نمیدونم اگه بتونم اینا رو کنار هم دیگه بچینم. امیدوارم که بتونم بچینم کنار هم دیگه. میخواستم بگم که بفرمایید، ما میخوایم بیشتر بدونیم که از شهرتون برای ما بگید، از تبریز برای ما بگید، از مشاهداتتون تو این چند روز. تبریز، من توی نمیخوام منطقه‌مو اسم ببرم، منطقه بالای شهر هستیم ما تقریبا، ولی مناطق مراکز شهر، یعنی مناطق اون ور شهر که نزدیک پایگاه شکاری بود، روزهای اول بلا استثناء انفجار بود و پدافندا کار میکردن که من حتی تا دیشبم دوستم زنگ میزد میگفت ما مردیم دیگه، واقعا خسته شدیم از این سر و صدا. که یکی از این روزا که من کلا شبا نمیخوابم،
صبح پری روز صبح 2 تا انفجار مهیب رخ داد و واقعا ما نمیدونیم کجاست، چون که دیده نمیشه که کجا رو زدن. بعد شما هم که مثلا اون موقع که اینترنت قطع بود، یادمه که من خیلی وحشت کردم، نشستم گریه کردم. نه صدای چیزا از به قول معروف نمیشه گفت که از مرگ میترسم، یعنی از اینکه این صدایی که من نمیشنیدم من اینم شنیدم، چون من تجربه جنگ عراق هم داشتم، تو بچگی تروما دارم، یه پسر 17 سالم دارم. خب کاملا طبیعیه خانم لیلا، کاملا احساستون طبیعیه. ببینید انقدر وحشتناکه این صدا، خب خونه ما نمی‌لرزید، ولی دوستای پسرم زنگ زدن گفتن لوستراشون درا باز شده، کمودا باز شده، یعنی مسیر خیلی به ما دور بود، ولی مثلا خونه ما اونجوری نبود، ولی یه صدای سنگین پخش میشه اکودار و بعدش دوباره شد. بعد من افسردگی دارم، من تراپیست شدم. لیلا جان به من بگید که آیا شما تلفن همراهتون اینترنتتون هم قطع، تلفن ثابت چطور؟ تلفن ثابت من اینو بهتون می‌خواستم اینو بگم اتفاقا. تلفن ثابت قطع نیست، ولی 2-3 روز مونده به قطعی اینترنت، یعنی از روزی که این جنگ شروع شده. الو من تلویزیون شما رو دیدم، فکر کردم حرف میزنید. از روزی که جنگ شروع شده تلفن ثابت ما یه جوریه که انگار مثلا یه نفر دیگه گوشی رو برداشته گوش میکنه، مثلا حرف میزدیم قطع میشه، یا مثلا شماره میگرفتم مثلا طول میکشه تا بوق بزنه طرف وصل بشه. من شک میکردم، حتی وی پی اینی که من استفاده میکردم وارپ 4 چیز. الو صداشون فکر کنم. بله بریم اصفهان. پیش سعید روی خط هستید، بفرمایید. سلام، درود بر شما. از اصفهان برامون بگید جناب سعید. من سالومه هستم، با تینا در کنار شما هستیم. زنده باد، قربان شما. عرضم به حضورتون دیشب خبری نبود اینجا، ولی امشب دوباره پدافنداشون شروع کار کرده. منتها شبای گذشته همونجور که داریم تو آسمون میبینیم انگار بی هدف داره میزنه. منتها مسئله‌ای که هست، من نمیدونم، یه دو دستگی بین همین دور و بریا خودمون اتفاق افتاده. نمیدونم علت چیه. کسایی که تا دیروز مثلا میگم مخالف بودن، حالا اصلا نظرشون برگشته، احساسیه به قول معروف، نمیدونم چه اتفاقی افتاده. این خیلی نگران. خب سعید جان ببینید، ما وقتی که همیشه حرف از دو دستگی یا دوگانه میذاریم، یعنی نسبت همیشه 50-50. من از اجازه بدین تجربه و مشاهداتم از تماس‌های هم‌میهنانمون از سراسر ایران بگم خدمتتون. وقتی که یه نسبتی نسبت 20-80 10-90 نمیشه اینطور هم گفتش که حالا دقیقاً نام دو دستگی داد، اما خب طبیعی هستش. ببین در این شرایط جمهوری اسلامی هم همه توانش رو میذاره تا بتونه تبلیغات روانی رو در این شرایطی که موجوده ایجاد کنه و دلیلش هم این هستش که همبستگی رو بین مردم ایران به پایین ترین سطح خودش برسونه. دو دستگی که اگر به شما بگن شما خائنی به خاطر اینکه از این شرایط خوشحال هستی، من همیشه به هم‌میهنانمون میگم ببینید جایگاه خود ما اینجا چی هستش. مگر ما از جنگ حمایت میکنیم؟ کی دوست داره که یه همچین شرایطی؟ جنگ محکومه و این جنگی نیستش که هیچ کدوم من شما هیچ ایرانی انتخابش کرده باشه. جمهوری اسلامی این رو به خونه ما آورده و نه تنها به خونه ما آورده، بلکه بی‌پناه و بی‌دفاع ما رو همینطور گذاشته آسمانهاش بازه، هیچ امکاناتی هم در نظر نگرفته با اینکه 4 دهه است که جنگ رو دعوت کرده به ایران. ما اینو میدونیم، بنابراین خیالتون راحت باشه سعید جان، این مشخصه. یه عده قصد شکستن همبستگی رو دارن، یه عده هم خب ممکنه که این میون باشن که واقعا نگران ایرانن و نمیدونن که این خشم یا نگرانی رو باید به چه سمت درستی هدایت کنن. یعنی اینم هستش، یه جمع کوچکی هم هست که اصلا ایران بی‌دفاع مونده، اصلا بله. از جولان اینا شده. دقیقاً شما چجوری براتون بگم، قشنگ میان یه جولان میدن و
هم نیست این وسط که بتونه یه دفاع از این مملکت از این خاک بوم بکنه. هیچ فقط میگم مردم هم دارن زندگی عادیشون رو میکنن، اصلا انگار نه انگار تو سطح جامعه که باشی انگار نه انگار که داره اتفاق میفته، در صورتی که درست هم هست. ما الان 46 سال تو جنگیم. بله دقیقاً همون جنگ بوده، هر روز هم الان کارتای بانکیمون جواب نمیده، اینترنت. من خودم یه دختر کوچیک دارم، از ترس اینا رو متاسفانه الان ما این شرایط داریم دیگه. بریم بله واقعا بریم تهران پیش سیاوش نازنین، روی خط هستید. درود بر شما. سلام، درود بر شما. درود بر شما سیاوش جان. بله سیاوش جان، اگر بله از تهران برای ما بگید. یه صداهای دوستان می‌نویسن که صداهایی دیده شده، درست نگفتم آن کدوم سمت، ویدیو هم که نمیرسه، صداهایی شنیده شده. بله بنده از اسلام شهر تماس میگیرم. خب بله بعد از مناطقی که صدا میاد من دورترم. بله من جای امنی هستم، من جای امنی. منتها از دیشب یه سری صدا اومده، الانم دقایقی پیش فکر کنم سمت بابانو زدن. بعد خدمتتون عرض کنم والا مردم بیرون که یه سری دنبال کاسبی ان، یعنی کار کاسبیشون همینجوری، یعنی مغازه هاشون بازه، مشتری ندارن، اما اقسام جنس ها رو ریختن و میفروشن و این خیالشون هم نیست سریا. آخر سر میفروشن یا اینکه مشتری ندارن؟ نه دارن کاسبی میکنن، مشتری هم ندارن، نشستن پای گوشی. خیلی جالبه. ولی خب من با اون قشر خاکستری من کاری ندارم. من خودم یه دری 60 ام، 40 سالمه، هنوز مجردم. یعنی تلاشمو کردم که یعنی از همون اول، از همون 17 سالگی تا الان مخالف این رژیم هستم. مخالف این رژیم هستم. باید اینا برن، چون ما یه مش گروگانیم، سال‌هاست از اینا گروگانیم. والا بعد امیدوارم که به زودی به آزادی برسیم، به دموکراسی واقعی. صحبت شاهزاده رو شنیدین سیاوش جان؟ بله خیلی امیدوار کننده بود. من اتفاقا الان تنها کسی که بهشون ایمان دارم و بهشون اعتماد دارم هم ایشون. به غیر از اون یک کسی دیگه، به هیچ مهره دیگه هیچ اعتمادی ندارم. فقط ایشون حتی فرمودن که یه سری از نیروها ریزش کردن، این خیلی خوشحال کننده بود و مطمئنم چون مردم به سختی بیفتن. الان خودم کارتام پاسارگاله، تمام حسابم مسدود شده. یعنی حدود 400,000 تومان موجودی دارم. فقط این روزها نمیدونم این جنگ چقدر میخواد ادامه پیدا کنه. یعنی اگه 400,000 تومان موجودی تمام شه عملاً دیگه خالی خواهم شد. حاضرم با آب بگذرونم، با آب بالاخره زنده بمونم. فقط اینا برن، باید برن اینا. درود بر شما. خیلی از هموطنانی که زنگ میزنن همین حرف شما رو میزنن. بله خیلی که ممنون ازتون. ممنون که با ما تماس گرفتید. تلویزیون هستید. مردمی تلویزیون کشور هستید. سپاسگزارم. خیلی ممنون، قربان شما. زنده باشید، سلامت باشید و امنیت. بریم تهران باز. نادر جهانبانی درود بر شما، روی خط هستید. سلام علیکم ساکن خانم و تینا خانم عزیز از شبکه من و توها. خواستم 2 تا پیام داشتم، اونم به ملت ایرانه و اینکه اون دست از افرادی که فکر میکنن که الان چون اسرائیل حمله کرده به ما و یه جست ارق ملی بیخود گرفتن که ما باید ارد بکنیم در مقابل اسرائیل و اینا همش فکرهای پوچ و بیهوده است. این الان بهترین موقعیتی که همبستگی ایجاد بشه، مردم بریزن بیرون تا این تتمه حکومت جمهوری اسلامی از بین بره و در رأسش هم خود شخص آقای خامنه‌ای که امیدوارم ارتش اسرائیل این شخص رو بدون نابود بکنه تا بلکه این سر اختاپوس زده بشه و ملت ایران به آزادی برسن. این اگر عمل انجام بشه مطمئن باشید که تمام اون تتمه سردارا و نیروهای نظامی که هستن ریزش خواهند کرد و عقب نشینی خواهند کرد و راه رو برای ملت ایران باز خواهند کرد برای یک حکومت دموکراسی. بله. یه ذره از تهران برای ما میگید لطفاً. الان در تهران هم مدام داره بمباران میشه، البته نقاط حساس داره بمباران میشه. این که میگن که مناطق مسکونی هدف جنگنده‌های اسرائیل، نه، این دروغ محض. تنها فقط نقاط حساس داره زده میشه، ولی خب به قول مسئله معروف توی جنگ که هوا پخش نمیکنن. بالاخره بمبی موشکی جای حساس یه منطقه نظامیه متاسفانه. یا جایی که میخوره. آقای جهانبانی اینترنت ندارید، اخبار از کجا پیگیری؟ از کجا متوجه میشید که مثلا کجا رو زدن؟
از همین شبکه شما و شبکه اینترنشنال. بله آخه نه از دیروز تا حالا که اینترنت ها رو قطع کردن خب ما دیگه ویدیویی به دستمون اونجوری نمیرسه، بیشتر داریم پیام های دوستان رو میذاریم، برای همین ازتون پرسیدم. خب از طریق دوستان، از همین طریق صداهایی که ما میشنویم یا به قول معروف همین صداهای انفجار، بله، یا از طریق پیام دوستان که به همدیگه داریم میرسونیم، گزارشاتی که به همدیگه دارم میرسونم، از این طریقه. بله. مرسی، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید. با امید پیروزی و درود به شاهزاده رضا پهلوی که همه اینو مطمئن باشن حداقل 80-90% ملت ایران منتظر ایشون هستن. ممنون. یعنی اینو مطمئن باشن که اکثریت با شاهزاده رضا پهلوی هستن. خیلی ممنون، سپاسگزارم، شبتون بخیر. بریم ونکوور، خانم آلاله از روی خط هستن. درود بر شما، بفرمایید. زمان بخیر، روز بخیر، سلام جان. درود بر شما. شما خانم آلاله دختر پوران فرخزاد هستید؟ شما هستم. آخه خیلی وقت بود صداتون رو نشیده بودم آلاله جان. آره قربانت برم. تینا خانم عزیز، درود به شما. باعث افتخاره که با ما تماس گرفتید آلاله جان. من یه بار دیگه هم با تو صحبت کردم چند روز پیش. خیلی من نبودم، افتخار نداشتم اینجا باشم. منم که با تو صحبت میکنم. عرضی داشتم. بفرمایید. ببینید ما وارد، اولا من یه صدای تکرار میشنوم، نمیدونم چرا، الا چون نمیدونم میاد تو صحبت. ما صدای شما رو به خوبی داریم. بله. ولی این صحبت باعثی که من یادم بره چی بگم. حالا با اینکه سریع بگم وقت دیگران رو نگیرم، من فکر میکنم ما وارد یک تونل آخری شدیم، یعنی در شرایط دیگری قرار گرفتیم. بنابراین نمیتونیم سخنانمون همون باشه که قبل از این اتفاقات بوده، یعنی فردی صحبت کنیم. تون چون میگم ممکنه بیفته. ما نیاز داریم به ارتش میلیونی خودمون. چرا بهتون میگم الان قطع شده؟ نه صداتون هست. خبرها نرسه به اونجا، یعنی ما نه بگیریم نه پس بدیم اخبار رو. و در یه حالت میان همینطور به سر ببر. به نظر من به جای اینکه بیایم دردهای شخصیمونو که سالها این صحبت ها رو کردیم، ما بیایم در این فاصله‌ای که شاهزاده عزیزمون دارن وظایف بزرگ، مسئولیت هاشون رو انجام میدن به احسن. حالا دوستانی که به عنوان اسرائیل و آمریکا به نوعی دیگری دارن اشتباهاتی که شاید در گذشته شده دارن به این نوع جبران میکنن. ما مردمی میان نمیتونیم الان فردی عمل کنیم. بله. و باز آلاله جان بله، اتفاقا اگر صحبت‌های شاهزاده شهریار ایشون هم همینو گفتن ما به نیروهای ارتشیمون و به نیروهای خودمون احتیاج داریم. دقیقاً همین حرفو زدن. آلاله جانم من ازتون عذرخواهی میکنم، خیلی خط از تهران داریم. میدونم اگر اجازه بدید باهاتون صحبت بله کنم. اگر خواستی پشت خط نظری دارم که اگر اجرا بتونه بشه به نظرم راهگشا خواهد. پس اگر اجازه بدید من خطای ایران رو میگیرم، بعد دوباره برمیگردم به شما. اشکالی نداره؟ باشه. خیلی ممنون. مرسی. ممنون. مرسی. متشکرم. میریم آقای یا خانم زیایی از شهریار. درود بر شما، روی خط هستید. زیایی هستم از شهریار. درود بر شما. سلامت باشید. ما سالمه درسته؟ بله سالمه هستم. من صدای شاهزاده که شنیدم خیلی خوشحال شدم. واقعا اصلا چیزی بقول آن قسم اشکم در اومد که بعد سالها عکس جا موت کتابا می‌دیدیم، حالا پسر شهر ما دیدیم. یعنی این صدای خیلی دوست داشتم یه بار صحبت کنم، چون اینجا اینقدر اوضاع خرابه. من زن و بچه‌ها فرستادیم شهرستان، اینقدر اینجا میمونم تو شهریار میمونم تا چی پیروزی ببینم، بعدم برم دنبال بچه‌هام. اینجا به قرآن قسم، چون من یه خیانتی اون موقع کردم، عکس این موشی که الان دفتر اونجا قائم شده عکس بزرگش نفروختم.
زمان جنگ با زمان جنگ ما تو منطقه جنگی آب سرد می‌ریختیم، جوجه از سوراخ شبا در می‌آوردیم باهاش فوتبال می‌کردیم. خب او یعنی این کار نداره، نتانیاهو خود آب سرد بده موش سوراخ در بیاره، بذار تمام بشه. بذار من راحت بشم. به قرآن قسم دیگه من 10 سال بازنشسته هستم، داره گدایی میکنم، یعنی میرم مسابقه کشی میکنم. بله. من صدای قلب من کی شنیدم؟ من صدای قلب من امروز شنیدم. من قلبم پلاس کردم، الان 2 سال قلبم پلاس کردم، ولی این امروز با صدای شنیدم خیلی خوشحال شدم، خیلی خوشحال شدم. چون ما هیچ تصویری نه، بخاطرم که شهرستان نرفتم چون ماهواره ندارم، شهریار موندم که تا پیروز بشم برم دنبال بچه‌ام بیارم. خیلی خوشحال شدم. شما چه بخشی از صحبت‌های ایشون بود که خیلی خوشحالتون کرد یا دوست داشتین اون بخشو بیشتر از هر بخشای دیگه؟ ببینید اصلا صداش شنیدین امیدوار، یعنی به ما امید داد که چی تمام شد، به ما امید داد که آقا دیگه تمام شد. همینی که گفت که آقا ارتش باید برگرده، برمیگرده. این همون زمان دیگه. من خودم یادمه، خدا شاهد، پاسگاه محل ما، من 15 سالم بود اون موقع، پاسگاه محل ما داشتیم میرفتن تحویل میگرفتیم. اونا که از ما 7-8 سال بزرگتر بودن الان معلم بودن، الان به قول همه‌شون مردن رفتن، کاری نداریم. هم رفتیم راحت پاسگاه تحویل کردیم، سلاحشون ماشیناشون تحویل کردیم. ما که بچه بودیم پشت اینا رفتیم اون موقع، حالا کاری نداریم. ولی خب اون موقع ما عکس اینا کپی می‌کردیم، اون موقع عکس از فرانسه میومد. ما عکسای خب هر کی نمی‌تونه عکس رو بخره. ما عکس رو کپی می‌کردیم، کپی نیلی بود یا البته آبی رنگ بود کپیش. ماشاءالله به حافظتون. آره کپی نیلی بود، اون عکس رو ما می‌فروختیم. اون موقع مردم بیشتر عکس امام می‌خریدن، عکس طالقانی می‌خریدن. ما هر خری که امام داشت به جز رفسنجانی که هم میشناختن، مثلا امامش مشکی بود، سفید بود، ما با مداد مشکیش می‌کردیم، کپی می‌کردیم. یعنی میگم عکس طالقانی دادی که من 7 تا بازار بعد میرم فساد می‌کردم، 40 زمستون بودی، میگم همینه. گفت این طالقانی، گفتم همین طالقانیه. بابا چه فرقی می‌کنه؟ تو بره دیوار خونت بزنی دیگه، لام نشه. نمی‌دونستم. حالا اون موقع خیانت دیگه کردم، اون موقع بایستم بچه‌ام هر چقدر اصرار کردن که بیاد بریم، گفتم نه، من این وقت با هم نیستم تا پیروزی ببینیم بیام دنبال شما. خیلی ممنون، خیلی خوشحالیم که با ما تماس گرفتید جناب ضیایی. ما خیلی خوشحالم، خدا شاهده. نمیدونم چی من شبا بود خیلی زحمت کشیدم، چون سواد اونچنانی نداشتم که یوتیوب و چی بگیرم. شما یه مدت رفت یعنی 4 ماه اومدین، درسته؟ بله درست. 4 ماه اومدین. چون سالم خانم الان میبینم، جوونیاش میبینم، الان میبینم خیلی زمین تازه فقط جای خواهر من خیلی سالم خانم اگه خودت هستی اون جوونیای 5-6 سال پیش کجا الان کجا؟ بله مرسی، خیلی ممنون، متشکرم، خیلی خوشحال شدم باهاتون صحبت کردیم. در نیا خواهش می‌کنم گریه نکنید، حیف شما گریه بکنید. مرسی ممنون. من گریه میکنید، چاره دیگه نداره بنده خدا. بله مرسی. ما که سالات عذاب میکشیم. شما دلتون خوش باشه. مرسی آقای ضیایی، خیلی خوشحال شدیم باهاتون صحبت کردیم. میریم عمان پیش مینا. گفتن از حالا موقع چقدر من دیر پیش خودم دارم میگم، من از تو این 3-4 روز به دوستم گفتم من 30 سال پیر شدم. اگه شما هم جای من بودین الان یه شکل دیگه میشدین واقعا، چون اصلا نخوابیدیم. خب خانم مینا درود بر شما، روی خط هستید. سلام، خسته نباشید. خیلی ممنون، سلامت باشید. ببخشید من یکم بغض داشتم، راستش ما برای کاری اومده بودیم اینجا، گیر افتادیم، بعد میخواستیم از راه آب برگردیم، خانواده‌ام اجازه ندادن. من خودم تو شلوغی‌های مهسا امینی بودم که حتی ما ته یه کوچه بومبست کتک هم خوردیم. من میخواستم راجع به این موضوعی که شاهزاده صحبت کردن یه چیزی بگم. اینکه اگه مردم بیان بیرون، من احساس میکنم که یه سری نیروهای بسیجی که حتی تو خیلی خانواده هم حتی الان هستن، عقده‌شون رو میخوان سر مردم عادی خالی بکنن. چقدر خوب میشدش که اگه چند نفر از ارتش یا یه سری از نیروها پشتیبانی خودشون رو اعلام میکردن، خیلی هم مردم بعد اون اعداما، بعد اون کور شدن ها میترسن. مثلا من خودم یکی از دوستان میگفت من شخصا میترسم داداشم اگه شلوغ بشه بخواد بره بیرون. ولی یه لحظه اجازه بدین قبل اینکه آخه خیلی اجازه بدین، ببینین الان امروز جمهوری اسلامی دقیقا شما به من بگین با همین 2 هفته پیشش چقدر تفاوت کرده. یعنی اگر که
تصور هر ایرانی امروز همون تصوریه که به عنوان مثال در 1401 از جمهوری اسلامیه، همون تصوریه که 1 ماه پیش حتی از جمهوری اسلامی. خب این تصور اشتباه دیگه. ببینید شما یه سیستمی مواجه هستید که ساختار فرماندهیش از بین رفته کاملا. تمام نهادهای سرکوبش تا نهاد پروپاگانداش در صدا و سیما نابود شده. اینکه این تصویر در ذهن ما باشه یا بخوایم راجع بهش صحبت کنیم که ما دقیقاً از امروز جمهوری اسلامی همون اندازه وحشت میکنیم که 2 هفته پیش یا 1 ماه پیش، این به باور من نگاه واقع گرایانه‌ای نسبت به شرایط نیست. نه، حرف شما درسته. من دارم صحبتایی که بین خیلی ها میشه رو دارم بهتون میگم که خیلی ها میترسن، نه اینکه دوست نداشته باشن برن، میگن کسی پشت ما در میاد یا اینا عقده‌شون رو نخوان تو این وضعیت که اینترنت هم نیستش، تلفن‌ها رو هم قطع کردن، سر ما تو کوچه خیابون در بیارن. وگرنه میگم ما خودمون جزو کسایی بودیم که رفتیم، خود منو توی کوچه بنبست کتک زدن، آخر سر شانسی اتفاقی تو خیابون افتاد اینا ما رو ول کردن، وگرنه هیچکی به داد من تو اون کوچه بنبست نمیرسید. من شانس آوردم. بله متاسفانه همه خوب میشه که این یه اتفاق کوچیکی بیفته، یکی رهبری رو انجام بده که همه بخوام جرأت بکنم برم بیرون. بله ببینید اون اتفاق خیلی آدمای عوضی هستن. بسیجی‌ها والا فعلا که نیروی ندارن. اتفاقا یه خانومی هم تماس گرفتن، گفتن که اصلا برخوردشون اولا تعداد بسیار کمه در سراسر ایران، برخوردشون بسیار بله دقیقاً. میدونید این تصویر ارائه کردن از جمهوری اسلامی مشابه اون چیزی که بوده امروز به نظر من واقع گرایانه نیستش و اگر در ذهن شما یا دوستانتون به این شکل هستش، من واقعا از شما دعوت میکنم که ابتدا اقتدار جمهوری اسلامی رو در ذهن خودتون بشکنید، چون اقتدار حقیقی جمهوری اسلامی شکسته شده، تحقیر شده، قدرتی نداره و نیرویی نداره. من یه صحبت پایانی هم میکنم که تماسای دیگه‌تون باشه. من فقط امیدوارم که همه چی به نفع وطنمون و مردممون باشه، چون من تو صحبت‌های همه این ترس رو دارم که اگه اینا بخوام بمونن اینا پدر ما رو در میارن. بله خیلی همه جوره. من فقط از این میترسم. به هر حال اگر که دوستانتون میترسن با ادامه اعتصابات سراسری و در خانه ماندن هم با شعار دادن هم میتونن کمک زیادی به ایجاد همبستگی بکنن. لطفاً اگر میشنون خودت هم همینطور به گوششون. ممنون از تماستون. میریم تهران پیش جناب جمشید. درود بر شما، روی خط هستید. سلام خانم. سلام، بفرمایید از تهران. خسته نباشید. خیلی ممنون. من تقریبا 1 ساعت پیش از دماوند اومدم تا تهران. ما شمالی ترین نقطه تهران هستیم. تجریش بالای تجریش. بله. بعد به جای بازرسی ما رو نگه داشتن. بازرسی که گذاشتن بیرون از تهران تا بیکریه. چیزی هم ازتون گرفتن مثلا؟ نه من چیزی نداشتم. نه کلا. خب برای چی پس برای چی نگرتون داشتن؟ میخوان ماشینا رو میگردن. ماشینا رو میگردن. ماشینای وانتا رو خیلی سختگیری میکنن. وانتای سرپوشیده یا کانتینردارا رو خیلی سختگیری میکنن. بله اینا چون خیلی وحشت کردن. شما درست میگین، بسیار وحشت کردن به دلیل اینکه نیروهای کماندویی اسرائیلی خب الان در عملیاتی که انجام دادن در داخل ایران بوده، حالا در آسمان که هستن در داخل ایران و اینا الان نگران هر جابجایی هستن، چون اگر شما جزئیات عملیاتی که انجام شده رو بدونید و ببینید واقعا تعجب آور در این سطح نفوذ اطلاعاتی و امنیتی. شما حساب کنید اینا حتی کارت تونسته بودن کارت ملی براشون صادر شده بوده افرادی که این عملیات ها رو انجام داده بودند. برای همین الان و بسیار هم جمهوری اسلامی در موقعیت ضعیفی واقع شده، بنابراین از ترسش باید به همش مشکوکن، به خودشون مشکوکن، به بغل دستیشون مشکوکن. برای همین هم ماشینا رو میگردن چون نگرانن که نیروهای نفوذی در خیابان‌ها حضور داشته باشن و تسلیحات رو جابجا کنن و موارد دیگه.
بسیجی‌ها اینقدر تو خیابونه هستن، مثلا بیت المال موتور بهشون دادن. مثلا تو محدوده قیصریه مسجد مفتخر مسجد مفخراست. مسجد فقط بیت المال ما رو مصرف میکنن بابت سرکوب مردم. اصلا هیچ در وجه مردم، در انسانهای روشنفکر ایران تا آدمایی بشن، اصلا این سپاهی ها بسیجی ها هیچ ذهنیت خوبی ندارن. ما یه خانواده 3 نفره، انا با دخترم با خانمم نشستم تلویزیون شما رو تماشا میکنم. من تازه رسیدم، بچه‌ام زودتر من تازه رسیدم. من یه ماشین نیسان دارم، با تدارکات شهر ما انجام میدیم. اصلا بعد من خیلی امیدوارم این جنگ اسرائیل رو، چون اسرائیل در دوران من اصلا از دهه 43 من تو دهه 40 من چون جنگ ایران عراق بودیم. من تو تاریخ اسرائیل رو رجوع کردم، خیلی بساب حضور سیاست بودم با روشنفکرها، با اسرائیل یه جایی شروع نمی‌کنه، یه جنگی شروع نمی‌کنه باغ داشته باشه. اصلا مردم ایران 60% مردم ایران برای این باورن که امیدواریم در حال، چون جنگ چیز خوبی نیست، امیدواریم کمترین هزینه رو برای مردم کشورمون داشته باشیم. الان من اونجوری که بررسی میکنم ما بالا یعنی بالاترین نقطه تهران. درست. پشت سرمون یه ایستگاه آنتن هست. مردم محله همه کوچ کردن رفتن به خاطر که اسرائیل این ایستگاه آنتن جمارون رو نزن. من در طی 36 سال شمرون زندگی و اصلیتم شمالیه. اما این 36 سال این مفخرهای جمهوری اسلامی رو که من دور و برشون بودم، از اون رفسنجانی گرفته تا کسا. بله فکر کنم صداشون قطع شد. بریم به تهران پیش خانم یاس. درود بر شما، روی خط هستید. سلام دخترا، خدا قوت، واقعا مرسی که هستین. الان تو این روزا واقعا دلخوشی ما به شماست که میبینیم روی ماهتون و از اخبار خبر داریم. دلخوشی ما هم به شماست که صدای ماهتون رو میشنویم از ایران. واقعا عزیز دلین، قربونتون برم. بچه من از ساعت 1:08 رفتم پشت بوم چون یه سری صدای پدافند اومد. خب شده این روزا تفریح ما یه جوری صدا که میاد میریم پشت بوم به چشم ببینیم و خوش بگذره. کدوم منطقه هستید اگر دوست داشتی به ما بگید؟ ما غرب تهران هستیم. الان من دیدم یه سری ویدیو اومده سمت صادقیه و اینا پدافندا دارن همینطوری کار میکنن. حالا اینو میخوام بهتون بگم. پدر من چشای خیلی تیزی داره، باورتون نمیشه. ما پشت بوم هواپیماهای جنگنده‌های اسرائیل داشتیم میدیدیم که چجوری تو آسمون داشتن میچرخیدن. بله اصلا دست یک کشور دیگه است. حتی روزنامه‌های خودشون هم زدن. کرج و مهرآباد و اینا همینجور داشتن پدافند میزدن، ولی هواپیما کجا و پدافندای اینا کجا؟ یعنی قشنگ فقط دارن جو میدن دیگه، یه تق و توق کنن بگم ما هم هستیم. واقعا شرم‌آوره که آسمان کشور ما راحت در اختیار یک کشور دیگه قرار گرفته، اینا هیچ کاری نمیتونن بکنن. دقیقاً. بعد اون وقت بعضی دوستان یا اون وقت بعضیا زنگ میزنن میگن وای ما وحشت میکنیم حتی شعار بدیم از جمهوری اسلامی، ما وحشت میکنیم. واقعا اینم از اون حرفای روزگاره که آدم تعجب میکنه. تینا جون در رابطه با این موضوع واقعیت جو تهران شدیداً امنیتی هست. تو روز بیشتر شما موتوریای بسیجی رو میبینین که تو کوچه پس کوچه ها تمام سطح شهر دارن میچرخن و همه چی رو دارن بازرسی میکنن، ولی غروب هوا که تاریک میشه ایستای بازرسی میتونم بهتون بگم که هر 2-3 کیلومتر یه ایست بازرسی خیلی سنگین میزنن که حتی ماشینای شخصی هم به صندوق عقباشون هم راه نمیکنن، اونا هم چک میکنن. از این لحاظ خیلی امنیته. یعنی واقعا ما که خودمون 401 جزء ما بچه محل حمیدرضا هستیم و تمام اون اتفاقات رو ما اون شبا خودمون به چشم دیدیم و بدترین روزا رو ما تو اون محل گذروندیم. یاس جان ببینید 2 تا تفاوته. اگر که اینا حضور دارن امروز در سطح شهر، ببینید شما یه وقتی حضور برای برخورد امنیتی با شهروندانه و برای برخورد
یه وقتی حضور از وحشت رفت و آمد نیروهای اسرائیل، کماندوهای اسرائیل، کنترل فضا برای جلوگیری از عملیات بیشتره. حضوری که امروز اینا در خیابانها با ترس و وحشت مطمئن باشین خودشون دارن، برای اینکه میدونن فرمانده هاشون کجا رفتن، حضوری نیستش که برای برخورده با شما باشه. تمامش با ترس و وحشت برای اینه که بتونه چیزی رو شناسایی کنه، جلوگیری کنه از یک عملیات دیگه، تسلیحات نظامی. شما اگر جزئیات عملیاتی که انجام شده رو، اگر جزئیاتش رو برای شما بگن، باور کنید اصلا دهنتون باز میمونه که چطور یک کشور دیگه موفق شده که در این سطح عملیات و نفوذ در داخل خود سیستم چنان نفوذی داشته باشه. میونه کلامت الان در طول روز تمام نقطه تهران و اینا خود نیروهای اسرائیلی باز دارن پدافنده زمین به هوا، زمین به زمین اینا دارن کاشت میکنن. یعنی جوریه که اطرافیان ما که تو گروه های نظامی هستن دارن خودشون هر روز میگن که دیروز فلانجا پدافند کشف کردن، فلانجا سمت شهریار لای لاستیک اینا پدافند در آوردن. یعنی خودشون دیگه موندن نمیدونن چی کار کنن. مورای زخمی شدن، فقط تو خیابون میخوام به مردم یه نیشی بزنن شاید یه چیزی پیدا کنم. درست. بعد اینکه من بهتون بگم که بچه‌ها سمت جاده امامزاده داوود رفته بودن، کوههای کن. میگفتن که از اونجا همینجوری پهپاد وارد تهران میشد. یعنی از سمت کوههای امامزاده داوود غرب تهران به پهپاد وارد تهران دارن میکنن. یعنی اینا انقدر تلشتن، یعنی یه واژه‌ای که کلا نداره، واقعا خودشون هم دیگه میدونن دیگه. واقعا انقدر تلشتن قشنگ راحت پهپاد داره از کوههای امامزاده داوود وارد غرب تهران میشه. اینا پدافند تق و توق میزنن. ما خودمون اون روز پهپاد رو به چش داشتیم میدیدیم، اینا یه طرف دیگه داشتن پدافند میزدن. اصلا یه مسخره بازی اینا تو تهران راه انداختن، فقط سرگرمی خودشون. مردم اما کسایی که الان نمیخوام بگم همه، ولی کسایی که الان از تهران رفتن، از خونه هاشون رفتن، درصد خیلی زیادشون همون قشر خاکستری هن که 401 حتی در خونه شونم به روی ماها که تو کوچه بودیم، وسط خیابون بودیم، باز نکردن. همونا اومدن شیشه‌های خونه شون رو آوردن پایین. همونا ماشیناشون رو کوچه خیابونای ما خورد خاکستری کردن. همونا الان بلند شدن رفتن. اینا آدمایی هستن که اگه ورق برگرده اینوری میشن، ورق برگرده اونوری میشن. ولی ما همچنان نشستیم تو خونم و ما هم جا داشتیم، میتونستیم بریم چند جای اطراف تهران جا داشتیم، میتونستیم راحت بریم مثل خیلیا فرار کنیم. ولی تو خونه خودمون دیدیم امن‌تریم. دور و برمون رو نگاه کردیم، گفتیم آقا جون ما اعتماد کردیم، من ایرانی اعتماد کردم به اسرائیل که گفتش که من غیر نظامی ها رو نمیزنم و فکر کنم الان قطع بشه. و ما به اعتماد به نتانیاهو نشستیم تو خونمون و منتظریم که به پیروزی برسیم و روزی رو ببینیم که شاهزاده از هواپیما پیاده میشه، مردم همه تو میدون آزادی جشن بگیریم، آبجوها رو بگیریم دستمون رو فقط برقصیم و شادی کنیم. یاس عزیز دیگه اجازه بدیم برگردیم به همون اسم اصلی میدان شهیاد. آره میدان شهیاد. دقیقاً همون مثل ویدیوهای تصور کنم الان همه‌شو دیدم. الان لحظه به لحظه‌ای که داشتی میگفتین رو من دیدم. مرسی. بچه‌ها من وقتتون رو نمیگیرم، برمیان بیان رو خط. خیلی دوستتون داریم همتون رو، به امید پیروزی، به امیدی که تک تکتون رو تو تهران ببینید و بلند میگم که جاوید شاه، شاهزاده جاوید شاه. مرسی، خیلی ممنون. شبتون بخیر. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بریم کرج. آقای رامین درود بر شما، روی خط هستید. جناب رامین اگر درود بر شما، اگر صدای تلویزیونتون رو کم بکنید من ازتون ممنون میشم. سلام، خسته نباشید. خیلی ممنون، بفرمایید. از کرج برامون بگید. کرج هیچ امن و امان خدا رو شکر هیچ اتفاقی نیستش. از وقتی ایران شروع کرده موشک زدن و
چشم. آره از وقتی که شروع کرده موشک زدن و تو این چند روزه خورده زیاد شده، من چیزی تو کرج حس نکردم. من فکر می‌کنم باید یه دست مریضات به سپاه پاسدارانمون بگیم که یعنی انقدر آقای رامین الان دیشب که حالا جمهوری اسلامی اینترنت رو بسته که کسی متوجه نشه در ایران چه میگذره، ولی خب اخبارهای خارجی نه دیگه، خب اخبارها بالاخره نشون میدن نمیذارن فیلم بگیرن مردمشون که ما ببینیم اونجا چه خبره. آقای رامین تمام فیلم‌ها آقای رامین همه رو داره لحظه به لحظه نشون میده، تمام آمار کشته شده ها، آمار زخمی ها رو داره میده. اصلا چیزهایی که صدا و سیمای جمهوری اسلامی داره پخش میکنه تصاویر تلویزیون های اسرائیل، تمام دنیا دارن میبینن در اسرائیل داره لحظه به لحظه. من بهتون بگم خانم سالمه و تینا خانم، من برای شما احترام خاصی قائلم، ولی الان صحبت مملکت منه، مرز و بوم منه. من اصلا کار به هیچ احد و ناسی ندارم. این خاک مال من ایرانیه. بله یعنی برای شماست، برای همه ایرانی هست. میان میفروشن این خاکشون رو. اصلا من نمیتونم درک کنم یه ایرانی جناب رامین اسرائیلی رو بخواد بلند کنه بزنه به جناب رامین اصلا ببین من نمیتونم قبول کنم. الان صحبت خاک منه. بله من کاملا متوجهم. این خاک همه ماست، همه ما ایرانی‌ها، حتی ما کسانی مثل ما که نمیتونیم برگردیم توی اون خاک. این چیزی که شما باید متوجه بشید که چه کسی باعث و بانه همچین جنگی شده. این چیزی که شما باید متوجه بشید این که چرا باید هوای ایران اینجوری باز باشه که اینقدر راحت بیان این اسرائیل بیاد و وارد خاک ما بشه. باعث و بانی این اتفاق، این جنگ کیه؟ ببین این تا اینجا من با حرف شما اصلا کاملا موافقم، ولی اینو شما باید قبول کنید الان باید پشت خاک این مملکت باشیم. خیلی راحت نفروشیم، به خدا قسم. کی خاکش رو میخواد بفروشه آقای رامین؟ من متوجه نمیشم. به خاطر اینکه شما دارین میگین که خاکمون نفروشین. کی خواست خاکش رو بفروشه؟ اتفاقا اون کسی که داره خاکو میفروشه داره کشور رو میفروشه. اونا اصلا آقای رامین اونا اصلا نمیخوان بیان مملکت ما رو بگیرن. داشته باشم. اول از همه رامین جان ببینید صحبتی که شما میکنید راجع به این که هیچ اتفاقی اینجا نمیفته، خب این اشتباهه. ببینید این درست نیست. ما باید صداقت داشته باشیم، حداقل در خبررسانی به همین میهنی که شما دلتون براش میتپه، که شما برای خاکش و برای مردمش نگران هستید. من اینو میشنوم توی صدای شما، میفهمم. بنابراین باید صداقت داشته باشیم رامین جان. ببینید ما ویدیوهای اینطور نیست که اتفاقی نیفته. اشاره کردین به اینکه اسرائیل اجازه نمیده تمام خبرگزاری‌های بین‌المللی آزادانه در اسرائیل حضور دارن گزارش میدن. همونطوری که سالم هم اشاره کرد، حتی اون چیزی رو که تلویزیون‌های جمهوری من بهتون بگم. اجازه بدید من حرفم تمام شه، چون از شما نه اجازه بدید. من عذرخواهی می‌کنم. ببینید این حرفای شما مال یک کشوریه که مردمش مثل ترکیه. ببین 3 سال پیش 2 سال پیش 3 سال پیش ترکیه مشکل دلار ایران ما رو که الان 10-20 سال ما مشکل داریم پیدا کرد. مردم ترکیه اومدن جلوی بانک صف کشیدن، دلارای تو خونه‌شون دادن. ما مردم خوبی داریم، من توهین به کسی نمی‌کنم، خاک پای همشون، ولی همه منفعت طلبیم. کسی که میاد برای 10 میلیون تومان میره جلوی نمیدونم سپاه عکس میگیره، فیلم میگیره، میفرسته، خب اونو نمیشه ایرانی اسمشو. رامین جان من میتونم یه نکته بهتون بگم. همه جورم تو فشار هستیم، منم یه کارگرم. اجازه بدین. میدونید که منفعت طلبانی که دستی مثل نتانیاهو درست نمیتونه مردم خودش رو مدیریت کنه. درست میگی رامین جان. اول از همه منفعت طلبانی که نام بردی در رده اولشون در نیروهای نظامی جمهوری اسلامی بودن، چون اتفاقی که افتاده در نتیجه نفوذ اطلاعاتی و امنیتی عمیق یک کشور دیگه در دل نیروهای جمهوری اسلامی بوده. این اول از همه. پس بنابراین در اثر منفعت طلبی نیروهای جمهوری اسلامی بوده که به اینجا رسیدین، نه مردم ایران. اجازه بدین. بله. نه آهان، پس بذاریم با هم گفتگو. اجازه بدین. بله یه جوری بوده. رامین از بعد یه چیز دیگه من بگم، بفرمایید. دقیقاً حرف شما رو من درک میکنم. بله تا اینجا اصلا گیری ما اشتباه اومدیم، ولی امروز ببین من تا حالا راهپیمایی نرفتم،
خدا شاهده به جون بچم، ولی من فردا ساعت 6 صبح میرم، چون صحبت مرز این مملکته. ما کسی قرار نیست مرزای شما رو بگیره جناب رامین. ما باید اینو اصلا وقتی بیاد دشمن من ببینه که صداشون رفت تنش میفته. خب یه سوال دیگه ازتون دارم. این ایده درسته. باید ما هممون بریم، حتی مخالفای این حکومت چپ راست نمیدون، باید به نظرم فردا تو خیابون باشیم. یه سوال دیگه. کار به حکومت نداریم. ببین میدونی جریان چیه؟ جریان مثل یه پدر معتادی میمونه که الان از تو کوچه اومدن خانواده رو دارن میزنن. پسری که با پدر مشکل داره میاد پشت پدر، ولی فردا که این مشکل این کوچه حل شد گوش باباشو میگیره. الان به نظر من باید توی خیابون باشیم که این دولت فکر نکنه، یعنی دنیا فکر نکنه که این حکومت فعلا تنهاست. میتونه من باهاشون صحبت کنم. ببین رامین جان، اول از همه اجازه بدین که با همدیگه گفتگو کنیم، برای اینکه من دوست دارم با همدیگه حرف بزنیم. اون چیزی که منش مخالفانم هست یا منش ما هست اینه که یک نگاه واقع بینانه و انسانی نسبت به شرایط امروزمون داشته باشیم. اول از همه این که من میخوام بدونم حضور شما در خیابان در حمایت از جمهوری اسلامی که خودتون هم پذیرفتید دیگه، نیروهای منفعت طلب خودش باعث شده امروز به اینجا باشه. شما ناراحت نیستید از این که جمهوری اسلامی کشورتون رو دو دستی در واقع در اختیار یک نیروی دیگه خارجی قرار داده؟ قطع شد. دلم میخواد زنگ بزنین با هم دوباره زنگ بزنین رامین، برای اینکه میدونم محترمین، برای اینکه میدونم که دلتون در گروه ایرانه، اما فکر میکنم راه حلتون در شرایط امروز ایران راه حل درستی نیست. بریم کرج پیش آقای فراز نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. سلام علیکم، شبتون خوش. شب شما هم بخیر. از کرج بر ما بگید. زنده باشید. من از کرج تماس میگیرم. میخواستم بگم که خیلی این آقایی که قبل از من تماس گرفتن باعث شدن که من تماس بگیرم، چون واقعا با حرفاشون اعصاب منو و مطمئنم خیلی از کرجای دیگران به هم ریختن. ما کرج زندگی میکنیم، نزدیک فرودگاه پیام هستیم. بماند وقتایی که فرودگاه پیام رو زدن، مثل همین بامداد امروز که کاملا صداش اومده، حتی وقتایی که خیلی نقاط دورتر مثل کردان، صفادشت و جاهای دیگر رو زدن، باز ما صداشو شنیدیم، خونه هامون تکون خورده، پنجره هامون تکون خورده. من نمیدونم ایشون کجای کرج زندگی میکنن که میگن کرج امن و امانه فلانه. ما به هر کی میگیم تهران امن نیست بیاین کرج پیش ما، میگه برو بابا حرف نزن، کرج از تهران بدتره. والا هر جا رو دارن میزنن ما میبینیم، هر چی شلیک میکنن تو آسمون ما میبینیم، هر چی پهپاداشون رو تو آسمون خودمون بالا سر خودمون پهپادهای جمهوری اسلامی رو داره میزنه اسرائیل و ما میبینیم این چیزا رو. درست آسمون ما رو یکی دیگه تصرف کرده، ولی 47 سال مملکت ما رو هم یکی کسایی دیگه تصرف کردن. ما تا الان کجا بودیم؟ چرا من نمیدونم چرا بعضی اینقدر یک تنه به قاضی میرن. فکر نمیکنم الان وقت توی خیابون رفتن از نظر من شخصا نیست. ما الان درگیر انقلاب نیستیم، ما الان درگیر جنگیم. جنگ توی خیابون رفتن رو نمیطلبه. این جنگی که ما الان داریم باید باعث بشه که همه مردم اعتصاب بکنن. اعتصاب کردن و تو خونه نشستن بهتر از هر چیزیه برای جنگ. ما الان داریم این رو لمس میکنیم و بماند این الان بعضی هم تماس گرفتن گفتن که گوشه مثلا بسیجی‌ها فلان اینا آره هستن، بگیر و ببند هست، موندن شبا ماشینا رو میگردن و فلان و اینا سرچ میکنن، حالا نگاه میکنن تو ماشینا. بماند که کاملا از رفتارشون مشخصه که ترسیدن، با ترس و لرز دارن با ترس و لرز دارن این کار رو میکنن و نگاه میکنن و خیلی نرمال برخورد میکنن، نه مثل قبلا که با تغییر و با شجاعت مثلا خاص خودشون که میدونستن پشتوانه دارن اونجوری برخورد نمیکنن. ولی تر و تیپا از این بچه بسیجیایی که تازه پشت لبشون سبز شده و یه تعدادی هم غم قداره به دست با تر و تیپای چاله میدونی با لباسای شخصی، لباسای مثلا شخصی، شلوارای 8 جیب و فلان اینجور چیزا میپوشن، باتوم دستشون، شوکر دستشون، که مثلا دیگران رو بترسونن ولی هیچ حرکت خاصی نمیکنن، فقط میخوان یه جوری بهتون تلقین بکنن که مثلا ما حواسمون به همه چی هست و ما همه اینا رو قبلا سالهای گذشتم تجربه کردیم. فراز جان این صحنه‌هایی که داریم میگیم برای من خیلی تکراری و آشناست. ولی دیگه الان کار از کار گذشته، به قول دوستان گفتنی دیگه اسرائیل اومده شروع کرده و داره پیش میره.
دیگه الان وقت گشتن نیست و خودشون هم خوب این رو میدونن و دستشون به هیچ جا بند نیست و هیچی هم پیدا نمیکنن. اگر میتونستن پیدا کنن تا الان پیدا کرده بودن. اینترنت رو قطع نمی‌کردن، حداقل مردم یه 4 تا فیلم بگیرن بذارن. و یک چیز دیگه، الان بیش از 24 ساعت، الان از دیروز ظهر ساعت 2 تا الان که 10 شب امروزه، الان نزدیک 30 ساعت، نزدیک 32 ساعت کلا اینترنت‌های ما قطعه، چه خونه چه خط‌های موبایل، هیچ گونه پیامی نمیتونیم رد و بدل کنیم. یعنی حتی یک ثانیه من پیام فرستادم برای دوستان، برای شما، برای گزارشگر که اگر یک ثانیه اینترنت وصل شد پیام بره، ولی هیچی تا الان ارسال نشده. کاملا اینترنت قطع، بعضن ایزوله کردن ما. بله این میدونید من اگر صدام میلرزه از عصبانیت دوست ندارم کسی فکر بکنه من از ترس دارم میلرزم. نه دیگه خونم به جوش اومده که دارم اینجوری نه حق دارید. ببینین من یه چیز رو بگم، افراد این چنینی وقتی زنگ میزنن ما نمیتونیم که غیر واقع گرایانه بگیم چنین افرادی وجود ندارن. در فردای ایران هم قطعا وجود دارن. برای همین ما باید بدونیم که چطور با هم دیگه میتونیم برخورد کنیم و همینطور هم که گفتم ما باید با یک نگاه واقع بینانه، درست، انسان دوستانه، اون چیزی که در شأن شماست، در شأن من و شمای ایرانیه با این افراد برخورد کنیم. حالا در تکمیل حرف شما من میخوام به آقای رامین بگم اون خیانتی که به خاک ما شده خیانتی بوده از سمت جمهوری اسلامی شده، برای اینکه چرا آسمان و زمین این کشور بی‌دفاع مونده. ازش میخوام که فقط به این مسئله فکر کنه. شما هم اشاره کردین به حضور این بسیجی ها، باهاتون کاملا موافقم. امروز اگر اینا حضور دارن، حضور خیابانی دارن، نه به خاطر اینکه توان مقابله با شما رو دارن، بلکه با ترس و وحشت فقط باید جستجو کنن که یه ماشینی نکنه با کماندوهای اسرائیلی نمیدونم موشک و اسلحه و ادوات نظامی و حالا تجهیزات دیگه‌ای رو جابجا کنه در سراسر کشور. من فقط میخوام ولی باید این رو بهتون بگم، این سر و وضعی که دارن مطمئن باشید اگر یه نفر پیدا بشه با یه کلت راحت میتونه همه اینا رو فراری بده. یعنی اصلا تجهیزاتی ندارن که اگر بخوان چیزی رو پیدا بکنن، بخوان توقیف بکنن یا بگیرن، اصلا هیچی، فقط پاتون دستشونه و خیلی ممنون. بله مرسی فراز، ممنون که با ما تماس گرفتید. ممنونم. مواظب خودتون باشین. شبتون بخیر. من از همینجا یه چیزی رو فراموش ببخشید من عجله کردی. آره ببخشید من معذرت میخوام. ببینید من یه ویدیوی اختصاصی همین الان دریافت کردم که داشتیم تماس ها رو میگرفتیم. یک ویدیویی هستش از لویزان که گویا یک انفجار بسیار مهیب اونجا رخ داده و گزارش های محلی دارن میگن که اصلا خیلی ها از افراد محلی و مردم که اونجا هستن دارن گمان زنی میکنن که اصلا محل اختفای علی خامنه‌ای بوده. خب مسلماً ما که نمیتونیم این راستی آزمایی کنیم، یعنی اینو صحتش رو تشخیص بدیم. من فقط اون چیزی رو انتقال میدم که برای من فرستادن و به من گفتن. حالا اگر فعلا تلفن ها رو بگیریم، من همکاران دارن آماده میکنم ویدیو رو ببینیم. بریم پیش جناب ناصر از شهریار. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما خانمای محترم، شبتون بخیر. البته به وقت ایران. من انقدر بابت تلفن قبلی انقدر ناراحتم و عصبی هستم که صدا میاد؟ بله بفرمایید. انقدر ناراحت عصبی شدم، نمیدونم چرا بعضی از این هموطنای من، دوستای من که زنگ میزنن اینجا صحبت میکنن فراموش میکنن چقدر جمهوری اسلامی تو این چند وقته به ما ظلم کرده. بابا این بچه هایی که رفتن به خاطر ما شهید شدن، به خاطر ما در راه آزادی وطن رفتن و فراموش کردین؟ یک هفته قبل از اینکه جنگ ایران و اسرائیل شروع بشه مگه مجاهد رو اعدام نکردن؟ مگه پدر کیان پیرفلک نیومد یک هفته قبلا اومد گفتش که من از بچه‌های ایزه هیچ شکایتی ندارم؟ فراموش کردید شما؟ چرا فاز جمهوری اسلامی رو گرفتید؟ جمهوری اسلامی همون کسیه که نیکا شاکرمی رو برد پشت ماشینای یخچال همین آقای ابوالفضل پایدار، بستنی میهن کشت، انداخت اونجا، دلروزش هم ریخت بیرون. فراموش کردید اینا رو؟ چقدر شما اصلا فراموشکار هستید؟ بس کنید آقا، چقدر با تاوان شما ها رو ما بدیم؟
همین جمهوری اسلامی، همین علی خامنه‌ای باعث این همه بدبختی و مصیبت‌هایی که بر سر مردم ما اومده، مملکت ما اومده. زمان شاه فقید که اوایل جنگ هم میشد که شاه فقید رفتن، از ایران رفتن و اون شورش 57 شد. بعد اینکه جنگ شروع شد یه دونه آژیر توی تهران چیز کرده بود. من یادمه، من این دومین بار دارم جنگو میبینم. یه دونه آژیر تو تهران الان نیست، یه پناهگاه نیست. شما از کدوم جمهوری، از کدوم مملکت داری صحبت میکنی؟ خانم مرضیه برومند توی شهر موشاش برین نگاه بکنید، یه دونه آژیر گذاشته توی این قسمت دوم که سال 97 ساخته. اینا به اندازه مرضیه برومند هم نتونستن یه آژیر توی تهران بذارن که مردم رو مطلع بکنن. الان از ترسشون اینترنت ها رو قطع کردن که کسی از بدبختی و بلاهایی که سرشون داره میاد فیلم نگیره. جمهوری اسلامی مملکت، من دایی من شهید شده خانم. خب ما جزء خانواده شهدا هستیم، ولی هیچ ربطی به جمهوری اسلامی ما نداریم و نخواهیم هم داشت. بله، برای من خانواده محمد جهان‌آرا محترمه، برای من شهید همت محترمه، ولی علی خامنه‌ای محترم نیست، چون تمام مصیبت‌های ما به خاطر این آقایونی که هستن. اگه جمهوری اسلامی باهوش بود، مملکت داری بلد بود، نمیذاش فرماندهان ارشدش کشته بشن. اسرائیلی‌ها یه جوری اومدن زدن پرده خونه علی شمخانی تکون نخورده. از چه کسی داری شما دفاع میکنید؟ شهری ناصر اگر صحبت از وطن ببخشید من اگر صحبت از وطن پرستی داری میکنید ببخشید بفرمایید. یه نفس عمیق بکشید برای اینکه خطا زیاده حق دارید. عصبی هستم، بعضی از این دوستان بیشتر اطلاع حرفایی میزنن آدمو میرسونن، یعنی نمیدونم مثلا آدرنالین آدم میبرن به هزار میرسونن. بیشتر از شهریار برای ما بگید، به خاطر اینکه تو این لحظاتی که خودتون گفتین اینترنت قطعه، دوست دارن بیشتر بدونن که در ایران داره چه اتفاقاتی میفته. شما که از شهریار هستید لطفا. شهریار که پادگانای شهریار سمت بیتگینه رو طبق اون اخباری که من از دوستان دورور میگیرم زدن، تو فکر میکنم 3 روز 4 روز پیش که خیلی صدای مهیبی میومد اینجا زدن و تقریبا یه نیم ساعت پیشم از دوباره موشک‌های دیدیم که از سمت ایران داره میره، ولی خب پدافنداشو دوستان پدافنداشو اونجا عمل کرده که ریز برنده رو زدن و جو امنیتی هم ساعت 10:30-11 شب به بعد به شدت امنیتی، کوچه ها خیابونا به شدت امنیتی، فقط هم به خاطر ترسشونه. اگر شما به مردمتون اعتماد دارید نیازی به این همه امنیتی کردن کوچه خیابونا نیست. درسته. پس شما نتونستید موساد رو جلوش رو بگیرید، نتونستید نفوذی ها رو جلوش رو بگیرید که این همه تا عمق جمهوری اسلامی نفوذ کردن و شماها ترسیدید. چرا باید یک کشوری پاشه بیاد اینجا پهباد بیاره، لوازم پهباد بیاره اینجا سرهم کنه و شماها رو بزنه و شما خطشون پرید؟ خب اگه اجازه بدی با هم دیگه بریم قبل از تلفن بعدی اون ویدیو رو از لویزان ببینیم که لحظاتی پیش برامون فرستادن. این ویدیو رو از لویزان یکی از گزارشگران من و تو برامون فرستادن که این لحظاتی که دیدیم بعد از یک انفجار بسیار مهیب در این منطقه بوده، حدود ساعت 9 شب، که خود اهالی محله با وجود این که در این مدت انفجارهای مختلفی در این چند روز اونجا ویدیوهاش هم گرفتیم مشاهده کردن، میگفتن این به حدی مهیب بود که الان گمان زنی و دارن فکر میکنن اهالی محل که محل اختفای علی خامنه‌ای اونجا بوده که یه همچین انفجاری. حالا بعد بینندگان عزیز یا گزارشگران دیگه اگر که در اون محل زندگی میکنن ویدیوهاشون رو برای ما بفرستن تا ما بتونیم اطلاعات بیشتری، اگر اینترنت دارید یا اگر اینترنتتون وصل یا اگر میتونن با ما تماس بگیرن. از محله لویزان اگر میتونید با ما تماس بگیرید. بریم سمنان پیش حمید نازنین. درود بر شما، روی خط هستید.
سلام، خسته نباشید سالومه و خانم تینا. درود به شما. درود به شما. ممنونم. اولا خیلی ممنون. من ای وای. صدامو دارید؟ بله بله بله. آره، من چند روز پیش یک ویدیوی از خانم تینا دیدم، خیلی برام لذت بخش بود. استوری هم کردم، در مورد وطن فروشا و وطن پرستا صحبت کردن. امیدوارم که همه این ویدیو رو ببینن حداقل. من اون آقایی که اومد روی خط شما واسه پدر و این حرفا صحبت کرد، من نمیدونم ایشون چجوری به این نتیجه رسیده که جمهوری اسلامی حکم پدر ما رو داره. میدونین چجوری به این نتیجه رسیده؟ باور کنین من حالا بذارین الان چون ویدیوی منو دیدین اینو میگم. من یه نفر دیگه اینطور زنگ زده بود، یه مثالی رو زدم که همیشه روانشناسا اتفاقا میزنن. در اون مثال گفتم که شما تصور کنید پدر یک چون یه خانومی گفتن که علی خامنه‌ای در حکم پدر ماست. منم بهشون گفتم شما تصور کنید پدری رو که ببخشید عذر میخوام واقعا به دخترش تجاوز میکنه، همسرش رو کتک زده، چش اون یکی بچهش رو کور کرده، معتاد، پولو میبره بیرون قمار میکنه، مواد میخره، از همسایه دزدی میکنه، همسایه ها رو میزنه. یه روز همسایه میاد در خونه این آدم و بعد پسره میاد جلوی همسایه وای میسه که آی های برای چی اومدی؟ این پدر منه. وای میسه دفاع میکنه. من این مثال زدم، فکر کنم برای این آقای رامین این اصلا برعکس تعبیر شد. بله. تماسشون قطع شد. این کاملا برعکس بود و این اشاره کرد دقیقاً انگار مثال منه، ولی دقیقاً شکل برعکسش. این یک مثال و نمونه روانشناسیه از برخوردی که رفتار فرد سوء استفادهگر رو ما باید بپذیریم. نه سوء استفادهگر، جانی. شما رفتار یک جانی رو بپذیری و جایی که میخوان تو رو از دست جانی نجات پیدا کنی یا خودت باید خودت از دست جانی نجات بدی، اونجا میاد جلوت وای. سندروم استاکهلم من بهش میگم. دقیقاً. چقدرم الان در فضای مجازی دوستان برای کسانی که پشت جمهوری اسلامی ایستادن دارن از همین این سندروم استاکهلم خیلی دوچارن. بله. بریم قبرس پیش مریم نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. من میخواستم یه جمله بگم در رابطه با حرفایی که اون آقای رامین زد و همه هموطنایی که این شکو دارن. من ایران نیستم و همشون حق میدم. ترسناک این شرایط خوشایند نیست. هیچ کسی دوست نداره توی دنیا به وطنش، به پاره تنش، به خانواده‌اش حمله بشه، ولی ایشون در حالی که شک داره و میترسه از سپاهی یا بسیجی حالا یا نیروی اینا که کاملا هم به حق هست و از اون طرف هم دلش برای وطنش میسوزه و وطن پرستی رو اینجا ادعا شده. این دوتا با همدیگه جور در نمیاد. یه وقتیه که دیگه باید ترس رو کنار گذاشت. ما نمیتونیم هم بترسیم. ترس و این شکی که دارن این نشون دهنده اینه که اعتقادی به این رژیم ندارن و همه جنایت‌ها رو دیدن. این چیزاست که ترس رو به جونشون انداخته. بله. نمیتونید که بهش شک دارین و ازش میترسین، نمیتونین ازش هیچ دفاعی بکنین. این دوتا با همدیگه جور در نمیاد. من نمیخوام وقت بقیه رو بگیرم، فقط دلم برای ایران ترس. خانواده‌تون ایران هستن مریم جان؟ بله من خواهرم و خواهرزاده‌ام اونجا، ازشون خبری ندارم از دیروز و برای همه آرزوی امنیت و سلامتی میکنم. من حتی برای مردم اسرائیل، مردم لبنان و غزه، مردم هر جای دنیا، ما ایرانی‌ها، برای هر کسی که وارد جنگ شده و جنگ زده شده، ما چندین ساله، 45-6 ساله که ما در جنگ هستیم، در اسارت هستیم و هیچ کس اینو باور و مشکل ما اینه که وقتی سوریه رو زدن همه دیدن جنگو، همه بدبختی و خانمانسوزی جنگو دیدن، بنابراین با اونا بیشتر همدردی میکنن، ولی هیچ کس تا سالها متوجه دردی که ما کشیدیم، زجری که ما کشیدیم و بی‌عزتی که اینا بر مملکت ما آوردن، این هم آدمو کشتن و زندانی کردن و ترسوندن و اون تروماهایی که بچگی برای ما به وجود آوردن، اون صدمه‌های روحی روانی که برای ما وجود دارن، هیچ کس اینا رو به دنیا نشون نداد تا مدت‌ها. بله. تا این سالهای اخیر که صدای ما به گوش بقیه داره میرسه و اون هم هنوز من وقتی با دوستای اینجام صحبت میکنم همه براشون تعجبه. چی شد؟ الو
من فکر کنم نه، صدا از طرف ما بودش، صدایی که شنیدید. مریم جان رو خطی هنوز؟ قطع شدن. خب تا تلفن‌های دیگه وصل بشه من یه بار دیگه تلفن برنامه رو بخونم. 2044 1233 801 852 2044 1233 801 852. تینا چیز می‌خواستی بگی؟ اگه نه من چند تا پیغام بخونم. خانم حنانه از بندرعباس درود بر شما، روی خط هستید. سلام سالومه جون. سلام تینای عزیزم. درود بر شما. قربونتون برم. حنانه جان، ما از گزارش ها، از خبرهایی که به همون رسیده فکر می‌کنم دیشب بندرعباس هم یه سر و صداهایی بوده و اونجا هم هدف قرار گرفته، درسته؟ بله دیشب یه کوچولو سر و صدا می اومد. البته 2-3 شب پیش هم همینجور یه خورده سر و صدا می اومد، ولی همچنان امن و امانه در کل فعلا. بله، یه خورده از فضای شهر برای ما میگین، از مردم برای ما بگید. بله سالومه جون، شهر خیلی خلوت شده، پمپ بنزینا به شدت شلوغه، به شدت. یعنی هر ساعتی از شبانه روز که شما برید پمپ بنزین، کیلومترها همینجوری صف پمپ بنزین شلوغه و متاسفانه بیشتر از مثلا ساعتها که تو صف باید وایسی، بیشتر از 10 تا 15 لیتر بهت بنزین نمیدن. بله، و خیلی از بندرعباس رفتن، خیلی ها از بندرعباس رفتن، از جزیره کیش رفتن، از جزیره‌های اطراف قشم رفتن، لنگه. خیلی شهرمون خلوت شده. متوجه. البته این دلیلش هم اینه که حنانه جان، همه مثل خیلی از شما همه در خانه ها هستن. میتونیم بگیم که شاید به یه شکلی اعتصابات سراسری، چون میدونم بعضی ها احساس میکنن همه رفتن، ولی خب همه نرفتن، همه خونه هستن. فقط مغازه ها و فروشگاه ها ممکنه تعطیل باشه و این حس هم وجود داشته باشه. بعد ما خودمون همیشه خواهان یه اعتصابات سراسری بودیم و این خب اینو فعلا در حکم برقراری یک اعتصاب عمومی در سراسر ایران در نظر بگیرید. بله 100% همینطوره. حنانه جان، دیشب در بندرعباس اصلا انفجاری رخ داد. صدای منو دارید؟ انفجاری رخ داده؟ جانم. بله. میدونی کجا بوده؟ اطلاع دارید اصلا؟ من متوجه نشدم، ولی چون خونه ما به اسکله نزدیکه، من این صدا رو کاملا متوجه شدم. خب پس یعنی یه انفجاری در بندرعباس دیشب رخ داده. بله دیشب انفجار. ببینید وقتی اینترنت ها رو بر همین از شما میپرسم، اینترنت ها رو میبندن، آدم به اطلاعات دسترسی نداره و دوستانی هستن که حتما در بندرعباس خانواده دارن، نگران میشن. خیلی ممنون که میاین و اینا رو میگید. قطع شدن. حنانه جان، اگر تونستید دوباره با ما تماس بگیرید. الان بریم کرمانشاه پیش آزاده. آزاده جان درود بر شما، روی خط هستید. سلام عزیزای دلم، تینا جان، سالومه عزیزم. درود به شما آزاده عزیزم. خوشحالم که میتونم باهاتون حرف بزنم. ما هم همینطور، ما اینجا هستیم که با شما حرف بزنیم. خوشحالم از اینکه این اتفاق افتاده. واقعا ناراحتیم که داره بمباران میشه. توی شرایط بدی هستیم، اصلا شرایط خوب نیست، ولی امیدوارم که به زودی همه چیز برای هممون اتفاقای خوب بیفته، آزاد بشیم، توی ایران همدیگر رو ببینیم. و من بسیار بسیار عصبانی شدم از اون آقای رامین که زنگ زدم و اون حرف رو زدم. اصلا ما خبر نداریم که قراره 6 صبح کجا جمع بشن. پس اونا از یه جایی مطلعن که ما نیستیم و مطمئنا اونا آدمای خاصی هستن که از این قضیه خبر دارن که میخوام برن 6 صبح یه جایی. من فکر نمی کنم اصلا جایی هم بتونن جمع بشن. آزاده جان، این آقا انقدر آقای ترسویی بود که اصلا فکر نمی کنم فردا برم، ولی میخوام بهشون بگم چرا اون زمانی که زمینهای ما رو داشتن به این و اون میبخشیدن، دریای خزر و خلیج فارس رو به چین و به روسیه میبخشیدن، ادعا نمیکردن که چرا خاک وطنشون داره به دیگران سپرده میشه. دقیقاً. چرا اون موقع ادعای وطن پرستی نمیکردن؟ زمانی رسیده که ما میتونیم خودمون حقمون رو بگیریم.
این آقا میگه که نه من با اینا نیستم ولی میخوام برم از خاکم دفاع بکنم. اسرائیل خاک ما رو نمیخواد. اسرائیل داره از حقوق شهروندا و مردم کشور خودش دفاع میکنه در مقابل یک ظالمی به اسم خامنه‌ای و با ما کاری نداره، با زمین ما کاری نداره، با کشور ما کاری نداره، با خاک ما کاری نداره. اون کار خودش رو میکنه و میره و ما این که اگر بخوایم از این اسارت در بیایم باید تلاش بکنیم و بریم حقمون رو بگیریم و کاری کنیم که یک کسی وارد این کشور بشه که ما رو بخواد آزاد زندگی بکنیم، نه همیشه در اسارت باشیم و همیشه توی سختی و بمباران و این صحبت. آزاده نازنین، شما از شهری تماس میگیرید که ما خیلی ویدیو ازش دیدیم که مورد حمله قرار گرفته. از جو شهرتون بگید، از اینکه اونجا چه خبره، مغازه ها باز هستن نیستن، مردم چه کار میکنن، جو شهرتون یه ذره برای ما توضیح بدید. مردم کرمانشاه آدمای بسیار بسیار ستمدیده‌ای هستن که 8 سال هم توی زمان جنگ ایران و عراق سختی کشیدن، به شدت مورد ظلم قرار گرفتن توی تمام این 46 سال و الان هم همین اتفاق دوباره داره براشون میفته. اینجا یکم از تهران بهتره چون توی شهر رو خیلی در واقع بمباران نمی‌کنن، پادگان‌های اطراف رو دارن بمباران می‌کنن، مغازه ها تک و توک باز هستن، مردم هم مجبورن برای امرار معاش توی خیابون برن. خیلی هم کم مردم از شهر رفتن ولی به هر حال مغازه ها مواد اولیه رو خیلی کم دارن، بیشتر نونوایی ها خیلی صف‌های طولانی داره ولی خب به هر حال همه ترسیدن، همه از این قضیه ناراحتن که این اتفاق افتاده ولی بیشتر مردم، میتونم بگم که 99% مردم از این اتفاقی که افتاده برای اینکه به آزادی داریم نزدیک میشیم خوشحال. مرسی آزاده جان، ممنون که با ما تماس گرفتید. بریم اصفهان پیش توماج. توماج نازنین روی خط هستید، درود بر شما. سلام، شبتون بخیر. شب شما بخیر. از اصفهان بر ما بگین جناب توماج. زنده باشه انشالله. اصفهان هم مثل بقیه شهرهای ایران همش تاپا توپس، همه سر صدایی که بالا تو آسمون هست، مردم هم مثل مردم دیگه دارن زندگی میکنن ولی با حول حرام. بله. مغازه ها بازه، بسته است؟ نه مغازه بازه، کاسب خودش نمیکنن ولی زیاد شلوغ نیست در مغازه ها. مردم اون طور نیست که بعضی ها بگن هجوم میارن به اینا، نه. مردم بیچاره دارن زندگی خودش نمیکنن. والا عادیه، مردم برای این سر صدا و برای اینا هیچیشون نیست. اسرائیل میزنه هیچیشون نیست مردم. اصلا من هست دیدم یه جا گفتن یگان ویژه تهران زدن، یه عده خوشحاله میکنن که یگان ویژه رو زدن تو تهران. بله. شما خودتون سر کار میرید؟ نه من دیگه بازنشستم، دختر گلم. بازنشسته هستی. وضعیت اینترنت چجوریه؟ یعنی میدونم که از دیروز قطع شده. نه داریم بابا، کدوم دیروز؟ 2-3 روز اینترنت 2-3 روز اینترنت کامل نداریم. درست. اینترنت قطعه. توماج گرامی، حال و حس و حال همسایگانتون، خانواده‌تون در این شرایط چی هست؟ هیچی، مردم یخت خوشبینن به این جنگ. البته همه دوتا دشمن میدونن، هم اسرائیل دشمن میدونن هم جمهوری اسلامی هم. یعنی هر دوتا دشمن ایرانن، دشمن مردم هن. الو جانم تینا جان. بله بله. حالا البته ما توی تماسامون من اینطور ندیدم که حالا بگن اسرائیل دشمن مردمه یا جمهوری اسلامی که قطعا دشمن، ولی خب بله خب جنگ محکومه. برای اینکه جنگ محکومه، نباید امروز ایران در چنین شرایطی می بود. صحبت شما درسته، اما خب این خوشبینی فکر میکنید از کجا ناشی میشه؟ نمیدونم والا دیگه مردم همه جواب میدن، من نمیدونم. خوشبینی مردم میخوان اینا برن، به هر نحوی شده میخوان اینا برن، اینا گورش نگم کنن، یه خسته شدن. از همه چی خسته شدن. بله.
جونشون به لبش رسیده. بله خیلی ممنون جناب توماچ که لطف کردی و با برنامه ما بله تماس گرفتی. سلامت باشید و در امنیت. شبتون بخیر. اینا جان اجازه میدید خانم ما فقط یه سلامی بهتون بکنم؟ بله با کمال میل. سلام عزیزم. سلام به شما. سلام به شما با اون لهجه شیر. خدا نکنه عزیزم قربونتون برم. من خیلی دوستتون دارم. مسئله تکی خوشگلم ها، تینا خوشگلم ها، جونم ها، عمرم ها. الهی قربون داتایتون برم. خیلی ممنون. خدا نکنه شما با اون لهجه شیرینتون. امیدوارم که یه روزی ما بتونیم در شهر زیبای اصفهان همدیگه رو ببینیم. مهمون شما باشیم. انشالله. چقدرم خوشحالم شما همسرتون با هم هستین. یعنی همسرتون گفتم بازنشستن اما تنها نیستن، در کنار هم هستین. بله بله باشد عزیزم. نمیخوام وقتتون رو بگیرم. خیلی خوشحال شدیم صداتون رو شنیدیم. ما میبوسیمتون. مرسی شبتون بخیر. ممنون. خدا نگهدار. به روی ماهتون. خدا نگهدار. آخه خب چه انرژی خوبی ازشون گرفتیم. من اتفاقا البته به اصفهان در ایران سفر کردم اما آزاده عزیزم که خیلی دلم باهاشه برای اینکه صداش یه نگرانی داشت، یه احساساتی که فکر میکنم متاسفانه ما ایرانی ها نباید همچین چیزی رو تجربهش میکردیم. خیلی حس عجیبیه. توضیح دادنش برای یه غیر ایرانی خیلی عجیبه. اتفاقا روز گذشته یه روزنامه نگاری از وال استریت جورنال با هم تماس گرفت به خاطر اینکه خب ما اینجا در من و تو میدونن که ارتباطی که با مردم داریم، گزارش‌های زیادی که دریافت میکنیم و کلا اصلا میخواست توضیح بدم براش که حس و حال مردم چیه. ولی برای یه غیر ایرانی خیلی سخته که تو بخوای اولا واقعی توضیح بدی، چون من دیدم گزارش هایی که حتی ایرانیان برای رسانه‌های جهانی ساختن و متاسفانه یک تصویر دیگه رو ارائه دادن از اینکه به عنوان مثال مردم ایران امروز در برابر جمهوری اسلامی وایسادن حالا که اسرائیل و یه دشمن خارجی. ولی توضیح این حسی که ما تجربهش میکنیم برای خیلی غریب بود برام. اینکه بهش بگم یه مجموعه‌ای از خوشحالی بابت از بین رفتن و ضعیف شدن یک رژیم جنایتکار، در عین حال نگرانی جنگ، در عین حال ناراحتی از حمله به ایران یعنی همه اینا و اون براش خیلی عجیب بود. یعنی درک چنین حسی و اتفاقا یه همدلی کرد، گفت چقدر سخته برای مردم یه سرزمین که چنین احساس عجیبی رو بتونن تجربه کنن. بریم کرج پیش خانم حدیث نجفی. درود بر شما، روی خط هستید. سلام تینا جون. درود به شما. درود بر دختران گلم. درود بر شما. دورتون بگردم الهی. از صبح تا الان من میخوام تماس بگیرم نمیدونستم، تا الان موفق شدم. خیلی خوشحالیم که صدای شما رو میشنویم. خیلی خوشحالم که باهاتون صحبت میکنم. درود بر بچه‌های شبکه من تو. مرسی. شماها گل کاشین عزیزم. یک اون مردم ایران و آزادیخواه ایران و مدیون خودتون کردین. مرسی. انجام وظیفه کردین. انجام وظیفه بود. خیلی دوستتون دارم. مرسی. امید و علی همدانی همتون رو دوست دارم. عاشق همتونم. مرسی. خیلی شما امید ما هستین. مرسی خیلی ممنون. حدیث جان از کرج برای ما بگید. عزیزم دیدم خیلی خوشحال شدم. گفتید شاهزاده نظرتون رو درباره حرفاشون به ما بگید. نظرم در مورد حرفاشون عالی بود، به خصوص اونجایی که دلگرمی بهم داد. گفت که گروه این خامنه‌ای بی همه چی سپاهی بسیجی دارن ریزش میکنن. خیلی خوشحال شدم. خیلی امیدوار کننده بود برام. خوشحالم که اینطور بوده. بله. به امید آزاد، من زیاد نمیخوام وقتتون رو بگیرم. به امید آزادی ایران. زنده باد ایران ایرانی، زنده باد آزادی خواهان ایرانی. جاوید شاه. درود بر همه آزادی خواهان. درود بر شما. خیلی خوشحال شدیم باهاتون صحبت کردیم. ممنون. ما عاشق شماییم. ما به عشق شما اینجا نشستیم. مرسی خیلی ممنون. الهی من دورتون بگردم. خدا نکنه. خیلی خوشحال شدیم که باهاتون صحبت کردیم. حتما داره صداتون رو میشنوه. خیلی ممنون. مرسی. شبتون بخیر خانم حدیث نجفی. درود بر مواظب خودتون باشین حسابی. خیلی ممنون. شما
مواظب خودتون باشین. استراحت کنین، یه خورده به خودتون خستگی بدین. من دلم براتون میسوزه. نه ما خوبیم، شما خوب باشید، ما هم خوبیم. خیلی ممنون، شبتون بخیر. دورتون بگردم، فداتون بشم الهی. به امید آزادی ایران. به امید آزادی. شب بخیر. من چند تا پیام بخونم که امروز اومدم و برای برای تلگرام ساریتاک و واتساپ ساریتاک فرستاده بودن. مثلا پیام فرستادن که اینجا همه اینترنت ها قطع، تهران شده شهر اموات. ما امروز به خاطر دخترمون که شمال درس میخوندیم اومدیم دنبالش، چند روزی که برمیگردیم تهران. تو راه پر از ایستادگی بود، مامورانی با تفنگ مردم گاهی ماشینا رو بررسی میکردن. امیدوارم دو روز دیگه علی گدا رو از پیش موشها بکشن بیرون. به صورت خیلی اتفاقی پروکسی تو شمال وصل بود. منم به شما پیام دادم که بقیه زیاد نگران ما نباشد. به امید آزادی. جاوید شاه. بازم چیزی داری بگی من بخونم؟ نه بخون حتما. هموطنان عزیز که به فکر آزادی کشور عزیزمان از حکومت جنایتکار آخوندی هستید، در زمانی که حکومت اینترنت را قطع کرده و می‌خواهد به جنایات خودش ادامه دهد، وظیفه تک تک ما ایران دوستان این است که به همدیگر اطلاع رسانی کنیم. لطفاً پیام صوتی شاهزاده پهلوی را به تمام دوستان و اقوام خودتان ارسال کنید. پاینده ایران آزاد و برافراشته پرچم باد سرنگ خورشید نشانمان و جاوید خاندان ایرانساز پهلوی. قطع شد تلفنمون. بازم دارم. سالومه جان این پیام منو بخون. خیلی تلاش کردم زنگ بزنم، خودمم بگم این پیام متاسفانه که خودم تلفنی اینجا نیست که من بخوام بگیرم، متاسفانه نشد. لطفاً هم اسم منو نیاورید. صادقانه یکم میترسم از این حکومت آدم کش. واقعا جون عاشق زندگی کردن هستم. نوشته کاش میشد خامنه‌ای رو زنده نگه می‌داشتن. کاش اگر آمریکا یا اسرائیل این همه مسئول رده بالای جمهوری اسلامی رو کشتن ولی این خامنه‌ای رو زنده میدادن دست مردم. هیچ کس هم حق محاکمه ندارد جز مادر کیان، جز مادر مهسا. میدادنش دست اون همه آدمی که اسید پاشیده شد روشون. کاش میدادن دست به اون آدم تیر خورده به چشماشون. کاش میدادنش دست اون خانواده هایی که در اعتراض به گرونی بنزین کشته شدن. میدادنش اونایی که تک تک اعتراض هایی که کشته شدن به دست این حکومت آخوندی آدمکش و تروریست تا همین افراد محاکمه‌اش کنن. بله. خیلی قشنگ نوشته بودن. بسیار بسیار. خب فکر میکنم دیگه تماسی اگر نداریم آماده باشیم. نمیدونم علی همدانی که مثل همیشه اخبارش رو جمع کرده، با خودش اومده آماده نشسته اونجا و منتظره تا بریم آخرین ها رو به اطلاع شما برسونه. ما هم سپاسگزاریم که همراهتون بودیم. دل ما، فکر ما، همه چیز پیش شماست و تا جایی که بتونیم همراهتون خواهیم بود. با سپاس از همکارانم تینا قاضی مراد سردبیر اتاق خبر من و تو و سالومه سیدنیا. اجازه بدید که در ساعت 5 دقیقه مانده به 11 شب به وقت تهران و 20 و 25 دقیقه به وقت اینجا در بریتانیا به شما بگویم حالا که با هم صحبت میکنیم محسن رضایی از فرماندهان پیشین و بیخاصیت سپاه پاسداران که فعلا زنده است و از مشاوران خامنه‌ای و دبیر تشخیص مصلحت نظام در حال گفتگو با رسانه‌های حکومت اسلامی است. شبکه خبر او از جمله در این گفتگو میتونیم نگاه بکنیم. برای این گفتگو رو داره انجام میده، همکارانم مشغول خلاصه کردنش هستند و به شما خواهند گفت این گفتگویی که نگاه میکنید زنده هستش. او از جمله گفته که جمهوری اسلامی از ماه اسفند میدونسته که احتمال حمله نظامی وجود داره. ما این گفتگو رو داریم خلاصه میکنیم، میتونیم چند لحظه که میشه صداش رو بشنویم ببینیم که او داره چه میگه. بنابراین به نظر من حرف مقام معظم رهبری حرف کاملا حکیمانه، منطقی، کارشناسی. ایشون الحمدلله خب هم در دوران جنگ می اومدن تو جبهه، هم نماینده امام توی نیروهای مسلح بودن، الان ولی رئیس شورای عالی دفاع بودن، بعد که فرمانده کل قوا شدن خودشون یه نظامی کارشناس و خبره‌ای هستن و تشخیصشون به نظر من کاملا درسته که ما به هیچ وجه
آتش بس تحمیلی، صلح تحمیلی رو الان نباید قبول کنه. بخشی از حرفایی که محسن رضایی چند لحظه قبل گفته از جمله آن بوده که جمهوری اسلامی تقریبا از ماه اسفند میدونسته که حمله ممکن هستش و از این جهت برخی از تجهیزات نظامی خودش رو جابجا کرده. همکاران من مشغول آماده کردن اون بخش هستن. سوالی که از محسن رضایی بسیار از کاربران در شبکه‌های اجتماعی میپرسند این هست که اگر جمهوری اسلامی از ماه اسفند میدانسته که قرار است حمله نظامی به او بشود و انقدر فرصت داشته تا تجهیزات هسته‌ای خودش رو چند برابر بکنه، چرا یک آژیر خطر در شهر نگذاشته؟ همزمان لحظاتی قبل گزارش آمده که به دنبال فعال شدن پدافندهای هوایی تهران در شمال، جنوب، مرکز، شرق و غرب انفجارهایی در چند نقطه رخ داده. اجازه بدید که به مرزداران بریم، جایی که این تصاویر از پدافندهای هوایی جمهوری اسلامی برای ما ارسال شده. بله و به این تصاویر از لویزان هم توجه بفرمایید. اگر که تصاویر لویزان رو حاضر باشه میتونیم تماشا بکنیم. از لویزان تصاویری به دست ما رسیده که گفته میشه این تصاویر متعلق به امشب هستش. ما امکان به دلیل اینکه در ایران خبرنگار نداریم و خبرنگاری مستقل در ایران غیر ممکن است با توجه به پیچیدگی اوضاع و البته آنچه که جمهوری اسلامی در تمام طول این سالها با خبرنگاری و خبرگزاری ها کرده، بسیار خبررسانی به سختی داره انجام میشه. این تصاویر از لویزان دریافت کردیم. بله، همونطور که به شما گفتم از تهران از حدود 1 ساعت پیش گزارش شد که در نقاط مختلف شهر از جمله شمال، جنوب، شرق، غرب و مرکز تقریبا تمام شهر پدافندهای هوایی فعال شدند. ما تصاویری هم از گرگان دریافت کردیم. ببینیم این تصاویر رو. همونطور که به شما گفتم محسن رضایی در حال انجام یک گفتگوی زنده است با سحر امامی که گوینده مشهور تلویزیون شده به دلیل فرارش از استودیوی شبکه خبر. او از جمله در این گفتگو لحظاتی قبل محسن رضایی گفته که جمهوری اسلامی توانسته گنبد آهنین اسرائیل رو بشکافد و حدود 400 موشک به نقاط مختلف اسرائیل با موفقیت شلیک بکنه. او گفته نتانیاهو کارش به جایی رسیده که به آمریکا گفته یا به ما کمک کنید یا خودتان آتش بس اعلام کنید. اولا گنبد نفوذناپذیر که حالا یه قسمتش گنبد آهنین هست، این مثل یه سنگری میمونه که یه جمعیت زیادی رفته تو این سنگر. این 4-5 لایه بتون آرمه ضد بمب داره. بمب که میخواد بیاد وارد این 4 تا بتون عبور کنه، همون بتون اول این منفجر میشه دیگه، به لایه دوم سوم نمیرسه. موشک های ایران وقتی میخواد به اسرائیل اصابت بکنه، به سرزمین های اشغالی اصابت بکنه، این بایستی 4 تا لایه رو عبور کنه تا وارد مقرهای نظامی ارتش اسرائیل بشه. بنابراین اسرائیل کل سرزمین های اشغالی رو یک گنبد نفوذناپذیر درست کرده که هیچ کسی فکر نمی‌کرد که حتی یک موشک ایران هم بتونه از اینجا عبور کنه و وارد بشه. ما الان روز 7 هستیم،
بیش از 400 موشک زدیم، بیش از 600 پهپاد شلیک کردیم و بیش از 2000 نفر مجروح شدن، بیش از 50 نفر کشته شده و 10 موشک ما تونسته از تمام این لایه‌ها عبور کنه و به دشمن آسیب بزنه. بنابراین دشمن روز اول به ما یک شوکی وارد کرد، ولی این شوک باعث شد یه طوفانی به نام طوفان ایرانی که 10 برابر طوفان الاقصی هست راه افتاده و به شدت الان اسرائیل در یک بحران بزرگ به سر میبره. همین الان بحث‌های خانم که هست که چیکار باید کرد، 2 راه اسرائیل با آمریکایی‌ها به آقای ترامپ گفته: یا بیایید به من کمک کنید یا آتش بس برقرار کنید. یعنی ما همین روز هفتم ما الان در این وضعیت هستیم و اسرائیل در یک بحران بزرگ گرفتار شده و الحمدلله ما دست برتر رو داریم. بله، 50 نفر کشته، 400 موشک، 600 پهپاد. بسیار جالب بود که آقای رضایی این آمارها رو به دقت داشتند از موفقیت‌ها و تعداد کشته شده ها در اسرائیل. اما تا این لحظه که من با شما صحبت می‌کنم جمهوری اسلامی درباره هیچ کدام از عملیات اسرائیل، میزان موفقیتش، حتی تعداد فرماندهانی که کشته شدند، تعداد غیر نظامیانی که ادعا می‌کنند کشته شدند در ایران چیزی نگفتن. کاخ سفید ایالات متحده آمریکا میگوید دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا ظرف 2 هفته آینده در مورد اینکه آیا آمریکا مستقیما در جنگ اسرائیل و ایران مشارکت کند یا خیر تصمیم خواهد گرفت. کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید در نشست خبری گفت آقای ترامپ به دنبال جلسه‌ای که امروز برگزار شد در کاخ سفید برای خبرنگاران پیامی داشته و گفته بر اساس این واقعیت که احتمال قابل توجهی مبنی بر اینکه انجام مذاکره یا هم عدم آن در آینده نزدیک با جمهوری اسلامی وجود دارد یا نه، من تصمیمم رو در مورد پیوستن یا نپیوستن به این جنگ ظرف 2 هفته آینده خواهم گرفت. یک بار دیگه میخونم، خانم لویت گفته از قول آقای ترامپ بر اساس این واقعیت که احتمال قابل توجهی مبنی بر انجام مذاکرات یا عدم انجام مذاکرات با ایران در آینده نزدیک وجود دارد، من تصمیمم را در مورد پیوستن یا نپیوستن ظرف 2 هفته آینده اعلام خواهم کرد. در همین گفتگو خانم لویت در پاسخ به سوال خبرنگاری که پرسید که آیا ایالات متحده آمریکا مطمئن است که جمهوری اسلامی به سلاح اتمی نزدیک شده چنین گفت: Let's be very clear. Iran has all that it needs to achieve a nuclear weapon. All they need is a decision from the supreme leader to do that. And it would take a couple of weeks to complete the production of that weapon, which would, of course, pose an existential threat, not just to Israel, but to the United States and to the entire world. And that is something that the entire world, including countries like Russia, is in agreement with, that Iran should not and cannot obtain a nuclear weapon. And that's why the president believes that, and he's believed that, again, not just his political career, but frankly, his entire life. بله، آنچه که شنیدید کارولین لویت بود. همونطور که به شما گفتم، خانم لویت گفته که ممکن است ایالات متحده آمریکا تا 2 هفته آینده تصمیم بگیرد که آیا قصد دارد در جریان این جنگ به ایالات متحده به اسرائیل بپیوندد یا نه. همینطور لحظاتی قبل خبر آمده که خادمی رئیس سازمان اطلاعات سپاه شد بعد از آنکه رئیس پیشین سازمان اطلاعات سپاه در حالی که در مخفیگاهی مشغول جلسه‌ای با معاونش بود مرد در نتیجه شلیک‌هایی که به او انجام شد. همونطور که به شما گفتم، کاخ سفید ایالات متحده جلسه‌ای داشت آقای ترامپ با اعضای شورای امنیت ملی و در اتاق موقعیت در واقع گفتگوی انجام دادن در مورد اینکه تصمیم بگیرن آیا ایالات متحده آمریکا قصد داره که تا به این جنگ به اسرائیل کمک بکنه، به ویژه برای هدف قرار دادن تأسیسات هسته فوردو یا نه. خانم لویت بعد از آن که از این جلسه بیرون آمد به خبرنگاران چنین گفت: Now, regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next 2 weeks."
That's a quote directly from the president for all of you today. اجازه بدید در همین مورد با سعید قاسمی نژاد صحبت بکنیم، مشاور ارشد سازمان دفاع از دموکراسی‌ها. آقای قاسمی نژاد، عصر شما در نیویورک بخیر. 2 هفته فکر میکنیم، تصمیم میگیریم، مذاکره ادامه داره نداره. عراقچی و ویتکاف رو کاخ سفید تایید کرده که دست کم 1 بار با هم صحبت کردن. آیا تصور میکنید واقعا در چنین شرایطی دونالد ترامپ و جمهوری اسلامی توافقی میکنند که این جنگ به پایان برسه؟ ببینید، آقای ترامپ خیلی روشن گفته که جمهوری اسلامی باید به صورت بلاقید شرط تسلیم بشه و الان هم دوباره تاکید کرده که نه بمب هسته‌ای، نه در واقع غنی‌سازی و اون چیزی که به نظر من روشن هست، دولت آمریکا میدونه که جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین موقعیتش هستش و حتی من که فکر نمی‌کنم که توافق بشه. اون چیزی که میخوام بکنن این هستش که حداکثر امتیازات رو از جمهوری اسلامی بگیرن. آیا چنین میشه؟ به نظر من بعید هستش. اسرائیلی‌ها به هر حال جمهوری اسلامی رو در این وضعیت بسیار دشوارش گیر آوردن و جمهوری اسلامی رو در آستانه سقوط قرار دادن و اونها به هر حال اینطور نیستش که جمهوری اسلامی رو هم خوب میشناسن، اینطور نیست که بخوان فریب جمهوری اسلامی بخورن. اما نکته‌ای که مهمه، ببینید خود ترامپ در این چند روز اخیر گفته که در هماهنگی بوده با دولت اسرائیل و دولت اسرائیل در هماهنگی با آمریکا، با کمک آمریکا زده و این تعداد از فرماندهان سپاه، این تعداد از مقامات این حکومت رو در واقع نابود کرده و جمهوری اسلامی در این وضعیت بسیار ضعیف، بسیار خفتبار، بسیار حقارتبار هست که الان دوباره رفته دست به دامن شده که بیایید من رو نجات بدید. این در صورتی است که شما می‌بینید حالا اینها تبلیغاتی که میکنن، مثل همین محسن رضایی که یک آدم احمقی است، در زمانی که در سپاه بود تعداد زیادی از جوانان این مملکت رو به کشتن داد بر سر هیچ و پوچ به خاطر حماقت و بی‌لیاقتی خودش، چه تبلیغاتی میکنه. اون چیزی که این صحبت از مذاکره نشون میده این هستش که جمهوری اسلامی در یک وضعیت بسیار دشوار، بسیار خفتبار، بسیار در ضعف مطلق هست و الان به هر چیزی آویزون میشه. آمریکایی ها این رو میدونن، اسرائیلی ها این رو میدونن و جمهوری اسلامی رو رها نخواهند کرد. نکته اینجاست که به هر حال اینکه تاریخ هم بدن، زمان هم بدن، فکر میکنید این هم خودش یک جور بازی هستش؟ برای چی تاریخ تعیین کردن؟ 2 هفته ترامپ همیشه هر وقت ازش میپرسیم میگه 2 هفته. یک کلیپ من روی سوشال میدیا دیدم که ازش بیشتر راجع به روسیه هستش. و میگن که این میشه، میگه 2 هفته دیگه. 3-4 بار این سوالو میپرسن در زمانهای مختلف، میگه 2 هفته دیگه. اما مسئله اینه، مذاکره پیش از این حمله هم داشتن، درست؟ هم میگفتن آقای ما داریم میرسیم به نقطه‌ای که همه چیز خوب است و فلان است و بهمان است و اینا. نشد. ترامپ بر سر خط قرمزش ایستاده. اگر خامنه‌ای میاد تحویل میده همه چیز رو، این بچه آدم از اون سوراخ موشی که توش قایم شده زیر زمین، میگه که من همه این چیزها رو دادم رفت. چیا رو منظورتون؟ تأسیسات هسته‌ایه؟ کل برنامه هسته‌ایش رو باید بذاره. بعد برنامه بالستیک هست. موشک‌های بالستیک رو باید تحویل بده، نمیتونه همسایه‌اش رو تهدید بکنه. بعد بحث تروریست هستش. حالا اینکه اینها رو مرحله به مرحله ازش بخوان یا یکسره ازش بخوان، اون یه بحث دیگه هستش. اما نکته مهم اینه که آسمان ایران در اختیار اسرائیل هست. اسرائیل هر زمان که اراده بکنه میتونه بره بر سر بالای آسمان ایران جمهوری اسلامی رو بزنه. این برای جمهوری اسلامی اینطور نیستش. حتی شما فرض کنید اصلا چند روز هم متوقف بشه. درست؟ بله. جمهوری اسلامی که در این وضعیت بحرانی که هست که خیلی کار خاصی نمیتونه بکنه. تمام زیرساخت بخش مهمی از زیرساخت‌های صنعتی مرتبط با موشکش رو زدن، اما اسرائیل میتونه بمبد آهنینش رو پر بکنه، اون چیزی که اگه کم و کسری داره اینها رو پر بکنه، بعد دوباره بیا سراغ جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی تا اینها رو تحویل نده رهاش نخواهند کرد. آسمان جمهوری اسلامی، آسمان ایران الان در اختیار اسرائیل هستش و اون چیزی که ما الان می‌بینیم حاصل ضعف، حقارت و خفت مطلقی هستش که خامنه‌ای و کسانی که همراهش هستن برای خودشون آوردن و متاسفانه ملت ما رو درگیر این کردن.
ملت ما رو گرفتار این جنگ کردن بدون اینکه در واقع نه عرضه این رو دارن نه امکاناتش رو دارن. خود خامنه‌ای الان رفت زیر زمین مثل موش قایم شده، مردم رو به عنوان سپر انسانی استفاده میکنه. بله، نکته همینجاست. اتفاقا من میخواستم در مورد رهبر حکومت اسلامی هم از شما سوال بپرسم. به هر حال امروز از آقای نتانیاهو سوال کردن آیا سراغش میدونین، گفتش که همه گزینه‌ها روی میز یا یک همچین چیزی. آقای ترامپ گفته ما مخفیگاهش رو خبر داریم. این رو یک گوشه‌ای نگه دارید شما. از یک طرف دیگه برای اینکه یک نقطه پایانی همه دارن میپرسن پایان این جنگ کجاست؟ بازداشت خامنه‌ای، کشته شدنش، تحویل دادن تسلیحات هسته‌ای و موشکیشون، خیزش مردم ایران، پایان این جنگ کجاست؟ از یک طرف بنیامین نتانیاهو میگه تغییر رژیم در ایران باید توسط مردم انجام بشه، از سوی دیگه میگه ممکن است در نتیجه این حمله تغییر رژیم در ایران ممکن باشه. اروپایی ها تکلیفشون داره نسبتاً یک جور دیگه این روشن میشه. به نظر شما به کجا پایان این جنگ کجاست؟ پایان جنگ رو صحبت میکنیم. پایان خامنه‌ای، اما خامنه‌ای تموم شده. خامنه‌ای دستور حمله به بیمارستان در اسرائیل رو داده، اونجا یک عده رو زخمی کشته که حمله به این معنا به بیمارستان حماس همین کار رو کرد در غزه. بله. خامنه‌ای دستور حمله به بیمارستان رو داده و به نظر من کار شخص خامنه‌ای تمام است. اینکه چه زمانی این کار رو انجام بدن اون یک بحث دیگه است، مرتبط با برنامه‌ریزی‌هایی هست که دارن، همونطور که چه زمانی کار فوردو رو تموم کنن مرتبط با اون هست. وقتی میگن کار خامنه‌ای تمام است، آیا جدا دارین میکنین سرنوشت جمهوری اسلامی رو با خامنه‌ای؟ نه، خامنه‌ای شخصا به نظر من مردی متحرکه و جمهوری اسلامی و جمهوری اسلامی برای اسرائیل به خوبی میدونه که 3 خطر از جانب جمهوری اسلامی متوجه اسرائیل هست: هسته‌ای، موشکی، تروریست. درست؟ جمهوری اسلامی اگر باقی بمونه این کارها رو رها نخواهد کرد. بعد یه مدتی دوباره برنامه هسته‌ایش رو بازسازی خواهد کرد، دوباره برنامه موشکیش رو بازسازی خواهد کرد، دوباره حمایت از تروریست رو از سر خواهد گرفت. و برای اسرائیل در شرایطی که الان بر آسمان جمهوری اسلامی کنترل داره، اسرائیلی ها به سمت برنامه برای تغییر رژیم به نظر من دارن. این که آیا چرا نمیاد بگه که ما میخوایم تغییر رژیم بدیم، که اون که خیلی منطقی نیست. اما این که نه در اون برنامه قطعا ملت ایران باید نقش بازی کنه. یعنی که اسرائیل که نمیتونه بیاد در خاک ایران به خاک ایران لشکرکشی بکنه، اصلا همچین برنامه‌ای نداره، نه مرز داره نه برنامه‌ای داره که لشکرکشی بکنه. آنچه که شما اگر به اهدافی که داره زده میشه نگاه بکنید، 4 گونه هدف دارید شما. هدف تیپ اول هسته‌ای. شما میبینید که ابتدا بر روی هسته‌ای تمرکز کردن، الان هم همچنان ادامه داره ولی کمتر شده. درست؟ بله. اهداف دوم نظامی هست، نظامی متداول، نظامی که اون بخش بسیار کلیدیش سایت‌های موشکی، دفاع ضد هوایی هستش که شما می‌بینید اونها رو تا یک حجم کاملا تقریبا تمامی منهدم کردن، کنترل کامل دارن، هر جای دیگه هم که اینها رو پیدا می‌کنن دارن منهدم می‌کنن. اهداف سومی که هدف قرار گرفته شده برخی زیرساخت‌های اقتصادی است. ما شاهد یک کمپین علیه زیرساخت‌های اقتصادی نبودیم هنوز. مثلا دیدیم که پالایشگاه نفت تهران، برخی دپوهای سوخت در تهران و یکی دو تا تارگت در پارس جنوبی مثلا هدف قرار گرفت. ما تا کمپین علیه زیرساخت‌های اقتصادی نداشتیم. بخش چهارم که خیلی مهمه، همیهنان باید بهش توجه بکنند، افراد و ساختارهای سیاسی و دستگاه سرکوب، زیرساخت‌های دستگاه سرکوب هستش. شما دیدید که صدا و سیما رو هدف قرار دادن. شما می‌بینید که در این چند روز اخیر خصوصا روی این تمرکز کردن، در چند روز اخیر فراجا رو هدف قرار دادن، اطلاعات سپاه سرانش رو هدف قرار دادن، سازمان مکان‌های مرتبط با وزارت اطلاعات رو هدف قرار دادن، مکان‌های مرتبط با بسیج رو هدف قرار دادن، مکان‌های مرتبط با نیروی ویژه رو من امروز خوندم که هدف قرار دادن. نمیدونم که تایید شده یا نه. اما شما شاهد یک کمپینی هستید برای اینکه دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی رو تضعیف بکنه. چرا اسرائیل دستگاه سرکوب جمهوری اسلامی میخواد تضعیف بکنه؟
دست به سرکوب داخلی. برای که اون موقع فضا باز میشه برای اینکه مردم ایران بتونن بیان خودشون به خیابون جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن. به نظر من اهداف سیاسی بیشتری هدف قرار خواهد گرفت، دستگاه سرکوب بیشتر هدف قرار خواهد گرفت و این پایان این ماجرا نیست. حتی اگر مدتی هم درش نمیدونم تأخیری ایجاد بشه، به قول معروف پاز ایجاد بشه، این پایان ماجرا نیست، برای اینکه کنترل اسرائیل بر آسمان ایران یک چیزی هستش که برای اسرائیل ها یک فرصت بسیار طلایی هستش و هر قدر که کاماندن کنترل دستگاه سیاسی، دستگاه نظامی، دستگاه سرکوب رو در واقع متلاشی بکنن، موقع فضا باز میشه برای اینکه حتی بر روی زمین بتونن عملیات‌های مخفی بیشتری انجام بدن. یک دنیا سپاسگزارم. کاملا درست گفتید. این رو هم اضافه بکنم که بنیامین نتانیاهو دقایقی پیش در مصاحبه با شبکه دولتی کان از جمله گفته ما به بسیج حمله کردیم، این نیروی امنیتی داخلی 1 میلیونی ما خسارات سنگینی بهشون وارد کردیم و به حملات به اهداف آنها ادامه خواهیم داد. سپاسگزارم از شما سعید قاسمی نژاد که از نیویورک با ما صحبت می‌کردید. این گزارش رو هم خدمت شما بگم، نشریه اکونومیست در گزارش اختصاصی با استناد به منابع اطلاعاتی غربی افشا کرده که اسرائیل موفق به رهگیری یک جلسه فوق محرمانه در داخل خاک ایران شده، نشستی که بنابراین گزارش با حضور دانشمندان ارشد هسته‌ای و فرماندهان نیروی هوافضای سپاه پاسداران برگزار شده و از آن با اسم رمز روبیکون یاد می شده. بر پایه این اطلاعات این جلسه از سوی نهادهای اطلاعاتی به عنوان یک نقطه عطف در روند حرکت جمهوری اسلامی به سوی تسلیحات هسته‌ای تفسیر شده. بر اساس گزارش نشریه اکونومیست، نقطه‌ای که در این گزارش آمده برای نخستین بار موضوع آغاز فرایند مونتاژ یک سلاح هسته‌ای بر روی کلاهک موشکی بوده. این گزارش می‌گوید که این داده‌ها پیش از حملات اسرائیل در اختیار نهادهای امنیتی متحدان تل‌آویو هم قرار گرفته است. اما ساعتی پیش در گفتگوی اختصاصی با شاهزاده رضا پهلوی مفصلا در مورد آنچه که در ایران در طول هفته گذشته پس از حمله اسرائیل به جمهوری اسلامی و مواضع هسته‌ای و دفاعیش اتفاق افتاده صحبت کردیم. این گفتگو پس از آن انجام شد که شاهزاده رضا پهلوی در یک پیام مفصل از مردم خواستند با یکدیگر متحد شوند و از نیروهای نظامی و انتظامی خواستند به مردم بپیوندند و از رژیم جدا شوند. در گفتگویی که با او داشتم از او سوال کردم در طول هفته گذشته آیا از نیروهای نظامی، انتظامی یا مقامات حکومتی با او تماس گرفتند؟ بسیاری از پرسنل دارن تماس میگیرن، البته محدود به ارتش است، ولی به خصوص در مورد کادرهای نظامی و اینکه قصد دارن که از نظام ببرن و به مردم ملحق بشن و فکر کنم همینطور این دامنه پیدا خواهد کرد. البته من غیر از این انتظاری ندارم ازشون، برای اینکه وظیفه اصلی یک نظامی نه تنها حراست از مرز عمومی کشور هست بلکه حفاظت از مردم و ما نظامی رو باش سر و کار داریم که وضعیت رو به جایی کشیده که کشور ما الان بایستی آماج حمله کشورهای خارجی بشه. جنگ رژیم با خود مردم ایرانه. الان اینترنت رو قطع کردن، تلفن‌ها رو قطع کردن و اگه فردا این رژیم دوام بیاره چنان سرکوبی خواهد کرد که چاره‌ای به غیر از این نیست که فرصت این رو به نظام ندیم که اگه 1% هم شانس بقا داشته باشه این کار رو بکنه. اینجاست که پرسنل نظامی نقش بسیار کلیدی دارن که بیان و از مردمشون حمایت بکنن، بیان و نه تنها در این زمان کمک بکنن به سقوط کامل و از بین رفتن این نظام، بلکه در فردای فروپاشی نقش بسیار مهمی خواهند داشت در حفظ امنیت و آرامش در کشورمون تا ما بتوانیم اون وقت این انتقال دموکراتیک رو در یک روند با ثبات و با امنیت بتونیم انجام بدیم. این یه چیزی است که امروز بر دوش اونهاست. این یک فرصت طلایی است که ما امروز داریم. وقتی که رهبرش رو رفته زیر زمین قایم شده و عوامل خودشون رو دارن از مملکت، خانواده‌ها و بستگان خودشون رو خارج میکنن، این افراد میمونن و مردم و الانه که باید به مردم ملحق بشن تا مردم خیالشون راحت‌تر باشه که این بار مواجه با سرکوب نخواهند بود، بلکه این عوامل باهاشون خواهد بود و در کنار آنها خواهند بود. این یک وظیفه بسیار خطیری است که اکنون بر دوش پرسنل به خصوص نظامی و انتظامی کشور ماست. ایران در جنگ است، مردم نگرانند، هزاران تلفن و تماس
با ما میگیرند، میگویند چه بکنیم؟ ما مردم حالا در این شرایط چه بکنیم که به آن سوی برود اتفاقات که به نفع ما باشه؟ مردم ایران خوب میدانند و جهانیان هم نیز درک کردند که این جنگ مردم ایران و کشور ایران نیست. این جنگ خامنه‌ای است و نظامش که با دنیا سر عناد داره. مردم ایران در جستجوی صلح و امنیت و برقراری روابط حسنه هستند با همسایگانشون. مردم ایران مردمی نیستن که بخوان برخلاف آنچه که این نظام تا به حال انجام داده مدام بخوان بحران و بی‌ثباتی رو در منطقه ایجاد بکنن. اصلا منافع ملی ما ایجاب میکنه که بتونیم بر اساس حکومت دلسوز و ملی که قبل از هر چیزی به منافع ملی کشور خودمون و مردم خودمون فکر میکنه، ولی در قالب اون هستش که با روابط حسنه با همسایگانمون میتونه یک وضعیتی رو در اون منطقه ایجاد بکنه که به هر حال فراتر از مسئله امنیت و ثبات، مسئله برگشتن به روند ترقی و پیشرفت و شکوفایی مجدد ایران و این تا زمانی موثر نخواهد بود که نظام همچنان برقرار هست. نظامی که اکنون پس از گذشت 46 سال هرگز به این اندازه شکننده و در حالت سقوط نبوده که الان هست. بنابراین میگم این یه فرصتی است، یک دریچه فرصتی است که بایستی منتهای بهره برداری ازش کرد. یک نقش بسیار کلیدی رو البته نیروهای نظامی ایفا خواهند کرد، برای خود مردم نیز خوب میدانند و من میدونم همیهنان رو ببینید از همین اکنون در همین وضعیت کنونی که صحبت میکنیم که خیلی‌ها مجبور شدن شهر رو ترک بکنن. کسانی که در شمال کشور، کسانی که اونجا میان به منازلشون خودشون راه میدن، استقبال میکنن، دست هم دیگر رو میگیرن. ببینید چقدر اتحاد و همبستگی الان در ایران ایجاد شده. این مسئله گذراست، این مسئله طویل المدت نیست، ولی بایستی مطمئن بشیم که نهایتا این منجر میشه به شکست نظام. اکنون هستش که بایستی دست زد به اعتصابات بیشتر، سر کار نرفت، مسئله ترابری و به اصطلاح حمل و نقل کشور رو فلج کرد. مردم ایران که خودمون میدونیم برقشون نمیرسه، گازشون نمیرسه، تلفنشون رو قطع کردن، چیزی نمونده که در دست مردم باشه. ولی ما میتونیم اجازه ندیم که نظام به این طریق بخواد به جنگ خود مردم بره، برای اینکه بزرگترین هراس رژیم از خود مردمه نهایتا. این خوب واضحه. بنابراین مردم کار خودشون رو خوب انجام دادن تا به حال. اینجاست که میگم این فرصت الان باز فراهم بشه برای اون خیزش نهایی و از همه چیز از همکنون شروع میشه، نه تنها در ملحق شدن و به قول معروف ریزش از خود نظام به سمت مردم توسط کادرهای نظامی و انتظامی، ولی دیگر کارمندان دولت یا کسانی که در نهادهای مهم و حساس کار میکنن باید ضربه نهایی رو به این نظام بزنیم، بلکه در فردای نظام مجددا خواهیم تونست تمام اینا رو برقرار بکنیم. بایستی مطمئن بشیم که نظام شکست کامل بخوره. خیلی نزدیک شدیم به اون مرحله و مطمئنم که این فرصت رو مردم به موقعش خواهند دید که وقت اون به اصطلاح خیزش نهایی است. این اتفاقات بایستی هر چه زودتر بیفته. آنچه که تماشا کردید خلاصه‌ای بود از گفتگویی که من با شاهزاده رضا پهلوی داشتم ساعتی پیش. میتونید نسخه کامل این گفتگو رو از طریق یوتیوب ما و همینطور از طریق شبکه‌های اجتماعی من و تو تماشا بفرمایید. اما در خبری دیگر همونطور که به شما گفتم محسن رضایی دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام حکومت اسلامی در یک مصاحبه مفصل که برای بار دوم با شبکه خبر حکومت داشته با سحر امامی، این بار با لباس ارتش ظاهر شده، در حقیقت با لباس سپاه آمده بودن. آقای رضایی در این گفتگو ادعا کردند که جمهوری اسلامی از ماه اسفند در جریان یک حمله احتمالی قرار داشته و تجهیزات هسته‌ای خودش رو از مکانهای مانند نطنز خارج کرده بوده. ولی دشمن فکر میکنه که مثلا هسته‌ای ما رو زده، نطنز رو زده، اصفهان رو زده، امروز خنداب مثلا زد. خب ما که قبلش همه مواد رو بردیم، ما ماده‌ای نداشتیم اونجا. همه مواد الان دست ماست. ثانیاً دانشمندا که دست ماست. ثالثاً اون کارخانجاتی که ما تولید ابزار هسته‌ای می‌کردیم که ما کارخانجات هم که داریم. شما بترسید از اینکه
ملت ایران رو وادار نکنید که از خط تعیین شده خودش عبور بکنه. دمارتون در میاره، یه بلایی به سر شما میاره که اصلا نه تنها تو منطقه نمیتونید بمونید، در هیچ جای دنیا نمیتونید زندگی کنید. بنابراین ما دنبال این هستیم که دشمن رو با این فناوری ملی که تهدید و تبدیل به فرصت کنیم و از فرصت توانایی‌های جدیدی درست کنیم. خانم شاید باور نکنن عده این صحبت‌های منو میشنون، تو همین اسفند ما که دیگه دوستان ما مطمئن شدن جنگ خواهد شد، دیگه ما به تحلیلامون این رسیدیم که جنگ میشه. از اسفند تا الان توانایی‌های موشکی ما و بعضی از امکانات سایبری ما شاید 5-6 برابر گذشته شده. بعد شما فرصت نداشتید یک آژیری، سوتی، بوقی جایی بذارید وقتی که بر سر مردم بمب و موشک میریزن دست کم چند دقیقه قبل، چند لحظه قبل خبر داشته باشن؟ عجب. و به عنوان آخرین خبر بشنوید که نعیم قاسم معاون دبیرکل سازمان تروریستی حزب الله لبنان اعلام کرده که این گروه مسلح نیابتی جمهوری اسلامی هر موقع که لازم باشد و آنطور که صلاح بداند در واکنش به جنگ حال حاضر میان اسرائیل و جمهوری اسلامی دخالت خواهد کرد. ما در روزهای گذشته شنیدیم که دولت لبنان از حزب الله لبنان خواسته و آن را منع کرده که پای لبنان را به این جنگ نکشن. نعیم قاسم معاون دبیرکل حزب الله لبنان در این بیانیه گفته در این درگیری میان دو قدرت منطقی بی‌طرف نیست و افزود ما در برابر این تجاوز وحشیانه آمریکایی اسرائیلی آنطور که بخواهیم عمل خواهیم کرد که البته تا حالا این کار رو نکردید. خانم آقایان، به این ترتیب میرسیم به پایان این بخش خبری. یک بار دیگه من میخواستم از همه شما در هر نقطه‌ای از ایران که هستید خواهش بکنم در صورتی که به اینترنت اتصال دارید لطفاً گزارش‌های خودتون رو برای ما ارسال بکنید. در صورتی که به اینترنت وصل نیستید، امکان تماس اینترنتی وجود نداره و اینترنت در محدوده‌ای که زندگی می‌کنید مختل شده، بعضی اوقات برای چند ثانیه یا برای چند دقیقه این ارتباطات برقرار میشه. در نتیجه توصیه ما این هستش که لطف کنید از همین حالا حتی اگر اینترنت وصل نیست گزارش‌های خودتون رو به گزارشگر بفرستید. لطفاً با ما تماس بگیرید. اجازه بدید که خبر فوری هم به دست ما رسیده. سخنگوی کاخ سفید، بله این رو البته ما گفتیم، حالا روی تلکس خبرگزاری ها آمده و اما ما ویدیوش رو پخش کردیم. ما اینجا در منوتو سرعتمون بالا هست و گفته تولید سلاح هسته‌ای تنها به تصمیم رهبر نیاز داشته و جمهوری اسلامی میتونه این کار رو هر زمان که بخواد بکنه چون تسلیحاتش رو داره. با ما تماس بگیرید. منتظر تماس شما هستیم. وعده دیدار من با شما در پادکست صبح بخیر منوتو در ساعت 6:30 بامداد به وقت لندن، 9 صبح به وقت تهران از طریق یوتیوب و بعد بلافاصله از طریق فرستنده‌های ماهواره ما. پخش زنده برنامه ما از فردا بعد از ظهر به وقت لندن، حوالی 2:30 بعد از ظهر به وقت تهران آغاز خواهد شد. علی همدانی هستم، به امید دیدار. توجه! این برنامه شامل صحنه‌هایی است که ممکن است برای همه مناسب نباشد.